حاضرین گرامی به تالار وبینارها و کنفرانس‌های دانشگاه آنلاین زن خوش آمدید. تیم تکنیکی عملیات وبینارها و کنفرانس‌های تصدی نشرات آنلاین محترمانه از تمامی اشتراک کنندگان و برگزار کنندگان برنامه موارد ذیل را جهت حفظ و تنظیم امور تقاضا می نمایند. 1. برای مهمانان و دستاندارکاران برنامه که به صورت مستقیم در آجندا سهیم هستند، رول و یا نقش کوهاست داده شده است که دارای یک سلسله مسئولیت ها و صلاحیت هایی هست که می خواهیم متوجه آن باشید. لطفاً در بخش های هاست منیجمنت که شامل روشن و خاموش نمودن مایک های سایر حاضرین، صلاحیت های کمره و صفحه، صلاحیت های ریاکشن و چت باکس و حاضری و اجازه نامه ورود می باشد مداخله ننمایید. این بخش مربوط تیم تکنیکی دانشگاه می شود. ضمناً در صورت روشن ماندن مایک های حاضرین و یا بیرون نمودن اشخاص و افراد ناخواسته از جلسه اقدام ننمایید. در صورتی که تعداد اشتراک کنندگان به حد اعظم برسد، تیم تکنیکی برای ثبات و نظم جلسه لینک را بسته نموده و ممکن در حدود 50 ست اضافی را به شکل رزرو خالی نگه دارد. از این رو در صورت آمدن درخواست های اشتراک شما اقدام به اکسپت نکنید. از همه مهمتر این که اگر می‌خواستید جلسه را نسبت به هر مشکلی ناخواسته وقت‌تر از مدت زمان معین ترک نمایید و یا به هر دلیل که شده است، لطفاً از فشار دادن گزینه End the call for everyone که بعد از کنسل برایتان ظاهر می شود جداً خودداری نمایید. حتی ترجیح می دهیم که از گزینه کنسل به صورت کلی پرهیز کنید و مستقیما تب و یا برنامه گوگل میتتان را کلوز یا بسته کنید. دوم، از سایر حاضرین و اشتراک کنندگان در برنامه تقاضا به عمل می آوریم تا پیام های چت باکس را صرفاً غرض سوالات و مسائل مرتبط به برنامه استفاده نمایند. هرگاه معلومات غیر مرتبط توسط افراد پرسیده شد، ممکن شخص مذکور از جلسه حذف گردد. بر علاوه از همه حاضرین جدا تقاضا به عمل می آید تا از علامت بلند نمودن دست هرگز در جریان برنامه استفاده نکنند. این گزینه صرف در بخش سوالات و جوابات مورد استفاده قرار می گیرد. شما می توانید جهت ابراز نظرتان از بخش ریاکشن ها استفاده کنید و در استفاده از آن نیز منصفانه عمل نمایید. لازم به ذکر است که هرگاه در جریان برنامه ارتباطتان قطع شد و یا بیرون شدید، دوباره می توانید از طریق لینک اصلی وارد شوید. همچنان اگر با کدام مشکل تکنیکی برخوردید می توانید با مدیر صاحب مربوط که با شما لینک برنامه را شریک ساخته است در تماس شوید و اگر مشکل اساسی داشته باشید آنها تیم نشرات را در جریان خواهند گذاشت. سوم، آجندای برنامه با سایر اشتراک کنندگان از قبل در اشتراک گذاشته شده است. از این رو تغییرات در آن و یا درخواست تغییر در روند آجندا سبب مشکلات برای تیم عملیات وبینارها و کنفرانس‌ها خواهد شد و از سایر مقامات دانشگاهی تقاضا به عمل می آید که در این زمینه با ما همکار باشند. تشکر از حضور پربارتان. خوش آمدید. به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. خدایی که هستی ز نامش پدید، ز علم و ز حکمت دلایت نوید. درود بر روان پاک پیامبر رحمت، سرور دو عالم، معلم انسانیت، حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم که روشنی بخش دلها و راهنمای زندگی هاست. با کسب اجازه از جناب رئیس محترم، مدیران بزرگوار، آمران عزیز، مهمانان گرامی و شما فرهیختگان ارجمند، سخنم را با نام پرنور حضرت محمد مصطفی آغاز می‌نمایم. با درود و سلام آکنده از عشق و احترام. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وبینار امروزمان که تحت عنوان افغانستان
وبینار امروزمان که تحت عنوان از کلیشه تا قدرت باز تعریف تصویر زن رهبر در جامعه معاصر به همت دانشکده ژورنالیسم و ارتباطات دانشگاه آنلاین زن برگزار می‌گردد. محفل پر از تأمل و گفتگو در باب جایگاه زن توانمند و رهبر در بستر جامعه امروز. در نخست آجندای برنامه وبینار امروزمان قرار ذیل می باشد که در آغاز تلاوت چند از آیات کلام الله مجید را با نوای زیبای بانوی محترم زهره میرزاده می داشته باشیم. در ادامه معرفی دانشگاه توسط همکار خیلی خوبم سریا جان علیم، ویدیوی تهیه شده توسط بخش تیم تصدی و نشرات، سخنرانی افتتاحیه توسط جناب محترم پوهنیار عبدالفرید سالنگی رئیس مؤسسه دانشگاه نیکنام آنلاین زن، ارائه موضوع توسط جناب محترم پوهنمند سهیلا جان عرفانی معاون صاحب علمی دانشگاه. در پایان همچنان اخذ سوالات و جمع بندی که توسط جناب محترم استاد رحیمه نعیمی می داشته باشیم. نیک می بینیم که وبینار امروزمان را با چند از آیات ملکوتی آغاز شویم. بنابراین از محترم بانو زهره میرزاده خواهشمندیم تا با حنجره زیبایشان چند از آیات ملکوتی را به تلاوت بگیرند. مایک در اختیارتان از بانو میرزاده عزیز. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين يا رب العالمين. قرآن د جهل تیارې ماتوي. قرآن د جهل تیارې ماتوي. علم او عرفان رحمت د رب جل جلاله دی تلپاتې جانان. له محترم اغلې زهره میرزاد جانې څخه د زړه له کومې مننه کوو چې په دغه علمي ویبنار کې یې د قرآن عظیم الشان په ښکلو آیاتونو د محفل فضا معطره او روحانیت وروبخښل. الله جل جلاله دې تل په خیرونو او برکتونو کې ملګري کړي. اوس غواړم چې د ښځو آنلاین پوهنتون په اړه لنډ پیژندګلوي ستاسو سره شریکه کړم. د ښځو آنلاین پوهنتون کله چې د زده کړو دروازې پر انجونو وتړل سوې، خپل فعالیت یې د ډسمبر 22 میاشت 12 کال 2022 د ښاغلي پوهنیار عبدالفرید سالنګي صاحب او میرمن فریده حیدري په مرسته پرانیستل شو. د دوی
په زیار او نه ستړي کېدونکو هڅو د علم ډیوه د روښانه لمر په څیر وځلوه او د علم څخه پاتې خویندې لاسنیوی وکړ او د علم له رڼا یې بې برخې نه کړې. دا یو ډېر ستر ابتکار او لاسته راوړنه ده چې د دوی د زیار او نه ستړي کېدونکو هڅو په مټ ترلاسه سوی دی. اوس مهال په ښځې آنلاین پوهنتون کې اوسنی او مخکینی دولتي او خصوصي استادان، زیات شمېر علمي فرهنګي وطنپال او په علم مین شخصیتونه خپل با ارزښت او قیمتي وخت یې د دې هېواد د راتلونکي نسل او د هیلو او ارمانونو د پوره کېدو لپاره پرته له کوم مادي امتیاز په رضاکارانه او معیاري ډول موږ ته وقف کړی دی. د دوی له هر یو څخه د زړه له کومې مننه کوو او د الله جل جلاله څخه ورته د سعادت او سرلوړي غوښتونکي یو. ښځې آنلاین پوهنتون کې په 14 بېلابېلو پوهنځي لکه طب معالجوي، ستوماتولوژي، فارمسي، قابلګي، حقوق، اقتصاد، انجینري، ښکلي هنرونه، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، نرسنګ، شریعت، ښوونه او روزنه، ارواپوهنه، کرنه او د ژبې بېلابېلو ادبیاتو پوهنځیو کې لږ تر لږه 11,000 محصلینې په ناستړي کېدونکو هڅو سره شپه او ورځ په درسي غونډو او ویبنارونو کې په خپل تود ګډون سره زموږ استادان او اداري کارکوونکو ته مثبته انرژي وربخښلې. د تدریس ترڅنګ محصلینو ته د ظرفیت لوړونې لپاره لنډمهال پروګرامونه او ویبنارونه هم رامنځته کیږي. نن ورځ د پوهنتون بنسټ ایښودونکی محترم پوهنیار عبدالفرید سالنګي صاحب او میرمن فریده حیدري او محترمې مرستیالې اغلې پوهنمل سهیله عرفاني او محترم استاد عادله زماني د 14 پوهنځیو معزز رئیسان، محترم مدیر صاحبان او ټول اداري او تخنیکي ټیم د نه ستړي کېدونکو زیارونو او هڅو د قدردانۍ او ستایلې وړ دی. دا یو لنډه پیژندګلوي د ښځې آنلاین پوهنتون څخه وه. د پام څخه مو یو نړۍ مننه. اوس له خپل تخنیکي ټیم څخه غوښتنه کوم چې چمتو شوی ویډیو پلی کړي. مهرباني. در تقاطع دانش تحت مبارزه برای عدالت اجتماعی چهره شکل گرفته که نه تنها در عرصه‌های علمی و رسانه‌ای درخشیده بلکه با جسارت بینش صدای زنان با آزادی بیان را در تاریک‌ترین لحظات تاریخ معاصر افغانستان زنده نگه داشته است. او با تلفیق تجربه ژورنالیستی، پژوهش‌های آکادمیک و مدیریت رسانه به الگوی الهام بخش برای نسل‌های آینده بدل شده است. پوهنمل سهیله عرفانی لیسانس ژورنالیسم از دانشگاه هرات، ماستری علوم سیاسی از دانشگاه پیام نور ایران و فعلا دانشجوی دکترای ژورنالیسم در دانشگاه ایکس مرسی فرانسه است. ایشان استاد سابق دانشکده ژورنالیسم با بیش از 15 سال تجربه تدریس و سابقه کار اداری در مقام ریاست دانشکده ژورنالیسم و یک دوره معاونت و آموزش دپارتمان در دانشکده ژورنالیسم و ارتباطات جمعی دانشگاه هرات است. حوزه‌های تخصصی او شامل روزنامه‌نگاری، تحلیل گفتمان، مطالعات رسانه‌ای و نقش رسانه‌های اجتماعی در بازنمایی قدرت می‌باشد. بانو عرفانی در کنار فعالیت‌های علمی و دانشگاهی از سال 2014 تا 2021 مدیر مسئول رادیو تلویزیون معراج، یکی از رسانه‌های مطرح در هرات بود. همچنین سابقه کار ژورنالیستی و خبرنگاری در تلویزیون ملی هرات، تلویزیون هری، رادیو مژده، رادیوی صدای جوان و روزنامه دانشجویی پگاه را در کارنامه خود دارد. وی از بنیانگذاران انجمن به عنوان خبرنگار در هرات بوده است. پس از تحولات سیاسی در افغانستان و وضع محدودیت بر کار زنان، ابتدا به فرانسه و سپس در سال 2024 به ایالات متحده آمریکا مهاجرت کرد. بانو عرفانی که همواره دغدغه آموزش و تحصیل زنان را داشت، از سال 2022 تصمیم به همکاری با دانشگاه آنلاین زن را گرفت و به عنوان معاون علمی دانشگاه آنلاین زن فعالیت خود را آغاز کرد. و یکی از بنیانگذاران سازمان حمایت از رسانه‌های افغانستان است. برای حمایت از آزادی بیان و رسانه‌ها در اروپا به عنوان معاون سازمان حمایت از رسانه‌های افغانستان نیز فعالیت می‌کند. با پشتوانه‌ای از سالها تلاش بی‌وقفه در حوزه‌های آموزش، رسانه و حمایت از حقوق زنان، این مسیر همچنان با قدرت، امید و آرمان‌خواهی ادامه دارد. مسیری که صدای خاموشان را بلندتر می‌سازد و مرزهای خاموشی را در هم می‌شکند. با نهایت احترام و قدردانی از تلاش‌های بی‌وقفه، تعهد علمی و مبارزات خستگی ناپذیر شما در راه آموزش، آزادی بیان و توانمندسازی زنان سپاسگزاریم. حضور شما در عرصه‌های دانشگاهی، رسانه‌ای و اجتماعی نه تنها الهام بخش نسل‌های آینده است، بلکه نمادی از امید، پایداری و صدای رسای عدالت در روزگار پرچالش به شمار می‌رود. از ایستادگیتان در برابر محدودیت‌ها،
از صدای بلندتان برای زنان بی صدا و از نوری که در تاریکی های مهاجرت و تبعید روشن کردید عمیقاً سپاسگزاریم. راهی که پیموده چراغی است برای همه آنانی که هنوز در جستجوی روشنی‌اند. فکر کنم که نوبت است. عرض درود و سلام احترام خدمت جناب معاون صاحب بزرگوار، دکتر صاحب کوهنمل، سهیلا عرفانی، معاون صاحب امور مسئولان دانشگاه استاد عادل زرمونی، معاون صاحب اداری دانشگاه، اعضای هیئت رهبری دانشگاه، رؤسای محترم دانشکده ها، آمرین و مدیر صاحبان عزیز دانشکده 16 گانه و نشرات، محصلین عزیز، مهمانان عزیز و گرانارچی که در این ویبینار امروز ما با ما پیوستند و فامیلای محترم و معزز محصلین عزیز ما. امیدوار هستم هر کجایی که هستین سلامتی و شاهد حال شما باشه و ایام بکامتان. خیلی زیاد خوشحال هستیم از اینکه با گذشت یک هفته دیگر امروز شاهد یک ویبینار علمی دیگر با موضوع خیلی زیاد اساس که مرتبط با کار ما و کار مرتبط با بخش زنای افغانستان خصوصا جامعه افغانستان است با ارائه ارزشمند جناب معاون صاحب بزرگوار هستیم. امیدوار هستم که تا پایین این ویبینار با عنوان خیلی خوبی که مطابق با نیازمندی جامعه افغانستان انتخاب شده است ما و معاون صاحب همراهی کنیم تا که بتانیم به نتیجه مطلوب برسیم. من نمیخوایم بیشتر صحبت داشته باشم، همانگونه عنوانی را که به خاطر از این ویبینار انتخاب شده عنوان خیلی زیاد اساسی است که هم در متن کلمه و هم در حاشیه‌اش میتوان که حرفای بسیار و بیشماری را ارائه کرد که حتما حق مطلب را جناب معاون صاحب با استفاده از تجارب و علمیتی که دارن حق از این موضوع را ادا خواهند کرد. فقط ما میخوایم که این گونه بگوییم که رهبری زن و مرد نمیخواهد و هیچ شرایط متفاوتی به زن و مرد در حوزه رهبری تعریف نشده است. همه شرایطی را که باید یک مرد رهبر داشته باشه باید یک خانم هم باید داشته باشه و رهبری برمیگرده به این که ما چگونه میتونیم که الگو برداری کنیم و یا هم الگو خود ما قرار بگیریم، توان رهبری و مدیریت در شرایطهای خاص داشته باشیم که مرد و زنش زیاد تفاوت هم نمیکنه. 3 تا شرایط بسیار زیاد اساسی را به خاطر رهبری از لحاظ علمی تعریف کردن. شرایط فردی انسان است، شرایط اجتماعی است و شرایط تاریخی هستند. هیچ کسی از مادر رهبر به دنیا نمی آید، بلکه این شرایط است و این درایت و استقامت و الگو پذیری و الگو دادن خود به دیگران هست که خود فرد میتونه خودش به عنوان رهبر در دل یک جامعه جا بزنه. شرایط فردی را که زیادتر برش زیاد تاکید شده است که با ویژگی را هر رهبری داشته باشه و ما میبینیم در وجود رهبرایی که قبلا به عنوان رهبر ظهور کردن داشته باشن شجاعت، اعتماد به نفس هست که و قدرت تامین رابطه است که باید فرد از خودش داشته باشه و ایش برمیگرده به شرایط منحصر به فرد که فرد داشته باشه. یادتان باشه وقتی که من رهبر میگم منظورم از رهبرایی که زیاد کلیشه‌ای در افغانستان است و مرتبط با موضوعات نظامی سیاسی می‌دارن زیاد مرتبط با اون نیست. رهبر میتونه که یک آدم غیر نظامی هم باشه، یک آدم غیر سیاسی هم باشه. شرایط دومی را که برای رهبر برای مهیا باید باشه که یک رهبر حضور کنه جو حاکم در جامعه هسته که مردم نیازمند یک کسی باشن که در دل بحران ظهور کنه و او قدرت تغییر داشته باشه، بتونه کارهای ارزشمندی را داشته باشه. مردم امو شرایط جو حاکم به گونه باشه که نیازمند هزی باشه که یک تحول به وقوع بپیونده. و شرایط دیگه را که به خاطر رهبر بودن ذکر میکنن از لحاظ تاریخی هستند که بیشتر فوکس روی گذر یک نسل به نسل دیگر هستند.
روی گذر ارزش ها است که شما مثلا میدین از سنتی با شکل به بخش مدیرینته یا هم گذری از ارزش های فرسوده و ناپسند است به ارزش های پسندیده شده مطابق به عصر و معاصر که شما هم دیدین که در خود پوستر او ذکر شده. بنابراین این شرایط هر کس میتونه داشته باشه. اگر ما بیم با توجه به عصر معاصر فکر کنیم و افغانستان هم مثال قرار بدیم، ببینیم که دو تا شرایطش آماده است در افغانستان، هم شرایط اجتماعی و هم شرایط تاریخی آماده است. برمیگرده شرایط فردی که کدام فرد قابلیت رهبر شدن نداره، کدام فرد توانایی رهبری و مدیریت یا مهارت رهبری و مدیریت یک جمع نداره. این برمیگرده به درایت، به فهم و بر دانش و بر مهارت که یک فرد داشته باشه، فرق نمیکنه زن و مردش. اگر حتی بیایم ببینیم کسانی که در طول تاریخ در بدترین شرایط به کشورشان رهبر شدن، مدیریت کردن، رهبری کردن، نگذاریم از بحث مردا که خیلی زیاد بیشمار است و میشه هم الگو داده میشن. در بخش خانم‌ها بیم که در مصر باستان ما خانم به نام گولیرا داشتیم که یک دیپلمات خیلی خوب بود، با دیپلماسی که توانست که مصر باستان در او وقت در مقابل تهاجم روم و یا هم در مناقشه یا هم در مخاصمه با روم بتانه که حفظ کنه، که یکی از رهبرای بسیار زیاد قدرتمند مصر ظهور کرده. همین گونه ما اندرا گاندی را داشتیم که کسی که در بدترین شرایط آمد ظهور کرد و نظام نوپای اقتصادی که امروز یکی از نظام‌های خیلی معاصر و بالای هست نظام هندوستان او را تانست سازماندهی کنه و قدرت انسجام بین مذاهب و بین ادیان و یا هم شهروندای هندوستان داشته که این خودش به عنوان یک رهبر تانست که ظهور کنه. همین گونه ما ژان دراک فرانسه را داریم در قرن 19 که یک الگویی در بخش ارتش شد و الهام پذیر شدن، دیگرای از اونها الهام گرفتن و تانست که قدرت انسجام داشته باشند. حتی اگر در قرن معاصر بیم، زیاد دور نمیریم، شما ملاله یوسفزای ببینید. ملاله یوسفزای کسی بود که نه تفنگ داشت، نه توپ داشت، نه تانک داشت، نه طیاره داشت و هیچ نوع شرایط هم برش حاکم نبود که فکر کنیم که باید به خاطر رهبر شدن برای از اون نیاز داشت که از اون شرایط استفاده میکرد. یک دختری که از متن یک جامعه برخاست، از یک قریه و قصبات و روستا برخاست، فقط با یک قلمش مبارزه کرد و تانست که جایزه نوبل بگیره و به عنوان یک رهبر امروز شما میبینید که از بطن یک جامعه خواسته است و تانست جایزه نوبل بگیره. جایزه که امروز رؤسای جمهور پرقدرت دنیا به خاطر به دست آوردن از او کمپاین میکنن، معادلات جهانی را میخوان برهم بزنن تا بتونن اون جایزه را نصب کنن. اما یک دختر به خاطر مبارزه که به خاطر آموزش همجنسای خودش داشت تانست که شرایط برای خودش کنه فراهم کنه، که میبینید که از یک بدن مردم فقیر مسکین و بیچاره از یک گوشه و قریه و قصبات دوردست پاکستان برمیخیزه و الگو پذیر به تمام دنیا میشه. این به این معنی است و این را میخوایم به این گونه برای شما عنوان کنم محصولین عزیز که وقتی که کلمه رهبر به ذهنتون خطور میکنه فکر نکنین که حتما باید پول داشته باشی، سرمایه داشته باشی، توپ و تانک و طیاره داشته باشی یا اینا. نه خیر، شرایط خودش رهبر میسازه، اما گپ اساسی است که شما از شرایط بتونین استفاده کنید و از دل از شرایط خودتون بین دیگران بتونین رهبر معرفی کنید و یا هم بتونین توانایی مدیریت یک مجموعه دیگر را داشته باشید. در بحث دانشگاه علیه زن که بیام و سخنانم همینجا به پایان میرسونم، هر کدامتان میتونین یک رهبر مدیر باشین. رهبر به معنی از اینه که شما کل افغانستان مدیریت کنین. هر کدامتان دمی سن سالی که دارین به شکل تدریجیش که به سمت نماینده هستین، به سمت مدیر هستین، آمر هستین، 100 200 تا 300 آدم دارین رهبری میکنین. این به شکل استپ به استپ میشه. پس وقتی قدرت رهبری 100 نفر داشتی، طبعا تو تجربه از این کمایی میکنی که بتونی 1000 نفر دیگر فردا رهبری کنی، مدیریت کنی. این قدرت کمی نیست و این هنر کمی نیست که ما همین گونه شرایط در دانشگاه آنلاین زن مساعد شده. ما همیشه ما گفتیم در دانشگاه آنلاین زن ما ماهی نمیتیم به کسی، ما ماهی گرفتن رو یاد میتیم که در پالی ازی که کمک در ادامه تحصیل دختران افغانستان میکنیم، ما شرایط مساعد ساختیم و مساعد میسازیم دختران افغانستان خودشان رهبر و مدیر شوند، خودشان بر سرنوشت خودشان حاکم شوند، خودشان هم جنسای خودشان را رهبری مدیریت کنند. همون گونه هم هست که تقریبا 90% کسانی که در دانشگاه آنلاین زن در سمت‌های اداری کار و وظیفه انجام میدن، در سمت چی در بخش هیئت رهبری و چی در سمت
هیئت اداری همهش خانم‌هاست و شما هستن، هم جنسانتان است که چهرهای چند شما می‌بینیم اینجا روی اسکرین هستن و فعالیت میکنن و تلاش میکنن. پس رهبر این گونه قدم‌های اولیش از اینجا آغاز میشه تا که بتونه رهبری یک مجموعه کوچک، بعد متوسط، بعد بزرگ، پس به سطح یک کشور، بعد به سطح دنیا چی میکنه، این انعکاس پیدا میکنه. مثلا محمد صاحب علمی ما یکی از شخصیت‌های علمی و کادر علمی هستند که در پای مدیریت و رهبری از اینا صدها استاد دیگر نشستن و اینا رهبری مدیریت کردن. زمانی قدرت بازو و گردن کلوف نمیخواد مدیریت. این مثالای زیادش داریم. میگم ما صاحب امور معاصلان ما صاحب اداری ما هر کدام از این امروز یک رهبری است که ظهور کردن. بنابراین ما از شما همیشه تقاضای من است که کوشش کنید که خودتان در این جایگاه باید به شکل منطقی و علمیش برسانید و توانایی مدیریت و راهنمایی همجنسای خودتان داشته باشید. دیگه این رهبری و نمیفهمم پیشگام بودنی که در هر عرصه با تا پایان باشن اجازه ندید. خودتان باید تصمیم بگیرید. ممنون، سپاسگزار همه‌تان. از همه خواهش میکنم که تا پایان ویبینار با ما باشن. تشکر میکنم از جناب معاون صاحب علمی در پهلوی مسئولیت‌های بیشماری که در دانشگاه دارن، خصوصا در حوزه علمی دانشگاه کارهای خیلی خوبی را انجام میدن. امروز فرصت کردم که در خدمت شما هم با این ویبینار ارزشمند باشم تا از اندوخته و اندیشه هایشان و از تجاربشان، از من مهمتر تجارب کافی که دارن در یک جامعه مرد سالار، اینا سالا مبارزه کردن، استقامت کردن تا به جایگاهی که نیاز شایستهشان بود رسیدن، براتون باز تعریف کنه و شما از تجارب از اون بتونین استفاده کنید، بتونین رو بگیرید. ممنون، سپاسگزار همتون. تشکر. علم د عقل ګاڼه ده، د ژوند ښکلی زیور دی. بې علمه زړه همیشه د تیارو مسافر دی. د محترم پوهنمل عبدالفرید سالنګي صاحب څخه مننه کوو چې د ښځو آنلاین پوهنتون رئیس او بنسټ ایښودونکی دی او د خپلې ارزښتناکې او لارښوونې خبرې یې زموږ سره شریکې کړې. ستاسو د پوهې او تجربې شریکول زموږ لپاره ډېر ارزښت لري او د دې ویبنار موخه یې لا بډایه کړه. اوس په ډېر درنښت قدرمنه پوهنمل سهیله عرفاني د ښځو آنلاین پوهنتون اغلې مرستیاله علمي مرستیاله ده. موږ تاسې ته په خوښۍ او ویاړ سره بلنه درکوو څو په دغه آنلاین ویبنار کې د وینا او خبرو اترو له لارې زموږ محفل ته نور هم ښکلا او رڼا ور وبخښئ. ستاسې ګډون زموږ لپاره ویاړ او د محصلینو لپاره ستره هڅه ده. مهرباني اغلې مایک ستاسې په اختیار کې دی. تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه حضار محترم، پژوهشگران و دانشجویان گرانقدر دانشگاه آنلاین زن. جناب رئیس صاحب دانشگاه پوهنیار عبدالفرید، محترم پوهنیار عبدالفرید سالنگی، بانو زمانی عزیز، محترم معاون امور محصلان ما، رؤسای گرانقدر، اساتید بزرگوار، مدیر صاحب‌های گرانقدر و گران ارج ما که بسیار زحمت میکشند به خصوص این روزها در جریان امتحانات دانشگاه آنلاین زن، و همه دانشجویان که گل سرسبد دانشگاه آنلاین زن هستید. بسیار خوش آمدین در این ویبینار. در خدمت شما هستیم با موضوع از کلیشه تا قدرت، تعریف و بازتعریف تصویر زن رهبر در جامعه افغانستان و در کل دنیا. امیدوارم که این ویبینار یک فرصتی باشه برای گفتگوی علمی، برای تبادل دیدگاه‌ها و تجارب زیسته هر یک از ما به عنوان یک زن در دنیایی که به هر جهتش یک زن باید همیشه مبارزه بکنه و فعالیت داشته باشه. امیدواریم که بتونیم تا آخر این وبینار در کنار هم باشیم و از داشته‌های یکدیگر استفاده بکنیم. موضوعی که آماده شده در ارتباط با بحث در واقع کلیشه تا قدرت هست. چرا ما موضوع کلیشه رو انتخاب کردیم؟ خاطر از اینکه در افغانستان خیلی از موضوعات نمیفهم چرا به عنوان کلیشه رایج میشه در افغانستان و در واقع بسیاری از موارد ما که نام کلیشه شاید بشنویم ولی میبینیم که باورها یا تصاویر اغراق‌آمیز یا ساده شده که درباره
یک فرد یا یک گروه اجتماعی در جامعه شکل گرفته و بر اساس در واقع عمومیت یافتن شکل میگیره. یعنی یک چیزی هست که با عنوان یک باور عمومی هرچند در بسیاری از موارد نادرست شکل میگیره و در بین مردم در واقع این باور رشد پیدا میکنه، نهادی نمیشه. سلاید بعدی رو لطفا اگر بیارین. بله. خب اگر ما بخوایم تعریف بکنیم که اصلا کلیشه یا استریوتایپ چی هست؟ کلیشه یا استریوتایپ باور یا تصویر اغراق‌آمیز و ساده شده‌ای هست که درباره یک فرد یا یک گروه اجتماعی که معمولاً بدون اینکه مثلا به شکل اساسی بررسی بشه و درست بودن و نادرست بودن او تشخیص بشه شکل میگیره بر اساس تعمیم‌های عمومی. کلیشه یک نوع تصور قالبی و تکراری هست که جامعه یا افراد در واقع درباره ویژگی‌های یک گروه مثلا مثل زنان، مثل مردان، مثل ملیت‌ها، مثل اقلیت‌ها می‌سازند. این تصویر میتونه یک تصویر مثبت باشه، میتونه تصویر منفی باشه، اما در هر حال ساده سازی واقعیت و نادیده گرفتن تفاوت‌های فردی هست. خب به خاطر از اینکه بحث ساده تر باشه ما مثال‌هایی را در اینجا میزنیم. اگر سلاید بی زحمت درست است. خب ما در اینجا 3 مثال آوردیم از 3 نوع کلیشه که کلیشه جنسیتی هست، کلیشه فرهنگی هست و کلیشه نسلی هست. مثلا وقتی که میگن زنان همیشه احساساتی هستن یا زنان مثلا نمیتونن درست تصمیم بگیرن، یا وقتی که در جامعه افغانستان به خصوص رایج هست که زن باید در خانه بمانه، زن وظیفه از او فقط مادری هست یا فرزند آوری هست. اینها کلیشه های جنسیتی هستند، یعنی باور ساده شده تعمیم یافته در مورد جنسیت که در جامعه مثل افغانستان وجود داره. البته در جوامع دیگر هم وجود داره کم و بیش، ولی در جامعه افغانستان پررنگ‌تر هست. یا مثلا یک کلیشه فرهنگی که میگن غربی ها خیلی منظمن، یا مثلا آلمان ها مردم خیلی با نظمی هستن، یا فلان ها مثلا با فرهنگ هستن، مثلا مهمان نواز هستن. میگن یک چیزی که در بین افغان ها مرسوم هست، میگن که افغان ها مردم مهمان نواز هستن. این یک کلیشه فرهنگی محسوب میشه، یعنی نسبت داده میشه یک باور عمومی به در واقع مسائل فرهنگی. یا مثلا کلیشه نسلی چی هست؟ وقتی که میگن جوانها بی تجربه هستن، جوانها مثلا قدرت تصمیم گیری پایین تری دارن، جوانها مثلا تنبل هستن، جوانها فلان هستن، یا جوانها آدمهای فعال و پویایی هستن، برعکس جنبه مثبت از او. این میشه بگیم که یک کلیشه نسلی هست. بنابراین در ابتدای این وبینار ما خواستیم که در مورد خود کلیشه یا استریوتایپ بدانیم که کلیشه یا استریوتایپ چی هست و شامل چند نوع میشه که جنسیتی، فرهنگی و نسلی بود. سلاید بعدی لطفاً. خب در علوم اجتماعی و رسانه کلیشه ها مهم هستند به خاطر از اینکه میتونن بر نگرش های ما، بر تبعیض ها و روابط اجتماعی اثر بگذارن. کلیشه های جنسیتی معمولاً تصورات هست که ساده شده هست در مورد زنان و مردان. حالا تنها در مورد زنان ست نمیکنه، مثلا مثال هایی که ما زدیم. درباره مردان هم ممکنه که کلیشه های جنسیتی رایجی وجود داشته باشه. در کشور ما افغانستان کلیشه ها معمولاً ریشه دار هست، سنتی هست، یعنی برمیگرده به سالهای گذشته، برمیگرده به تاریخی که ما داشتیم. مثلا اگر شما از مادران خود بپرسین، از مادر کلانهای خود بپرسین، میبینیم که این تصاویر ساده شده و در واقع اغراق‌آمیز و حتی جنسیتی از گذشته های دور موجود بوده در افغانستان. کلیشه ها نقش مهمی در محدود کردن نقش اجتماعی زنان دارند. پیامد از این کلیشه ها چی هست؟ اینه که در واقع محدود میکنه نقش اجتماعی زنان، اونها رو محصور میکنه. حالا ما در سلاید بعدی مثال های بیشتر آوردیم که بحث ما چون سر کلیشه جنسیتی هست، ما به کلیشه های فرهنگی و نسلی کار نداریم زیاد به خاطر از اینکه موضوع ما موضوع زنان هست. بنابراین میپردازیم به یک چند نمونه از کلیشه های جنسیتی. مثلا وقتی که میگن زن فقط برای خانه‌داری و بچه‌داری خلق شده، این کلیشه جنسیتی هست که در افغانستان از دیرباز موجود بوده در بین مردم عام. خب اگر ما بخوایم
پیامد اجتماعی که داره این نوع کلیشه جنسیتی یا این باور ساده شده اجتماعی این هست که زن در نقش مادر و همسر فقط محدود میشه و پیامدی که داره اینه که از تحصیل، از اشتغال و از آموزش محروم میشه، چیزی که فعلا در حال حاضر وجود داره. یا مثلا در مورد مردها که میگن مرد نانآور و تصمیم گیر هست، یعنی تصامیم کل خانواده رو باید مرد بگیره. مرد سرپرست و تصمیم گیر نهایی خانواده میشه. پیامد این کلیشه جنسیتی که در واقع رایج هست اینه که اگر زن هم بخواد تصمیم بگیره در قبال برخی از مسائل در خانه و خانواده خود، مرد به او اجازه نمیده و در واقع در خیلی از موارد شاید شما دیده باشین، حتی در فیلم ها هم موجود هست و ممکنه در بسیار از خانواده ها هم همین حال موجود باشه. تا زن میره یک حرفی رو بزنه، در واقع مردها میگن که خب این به زن مربوط نمیشه و موضوع مردانه هست و مرد باید تصمیم گیری بکنه. بنابراین در اینجا پیامد اجتماعی که داره این کلیشه جنسیتی این هست که وابستگی اقتصادی و نابرابری جنسیتی به وجود میاد در جامعه. تمام تصمیم ها برمیگرده به مرد و تمام بار اقتصادی و مالی خانواده هم بر دوش شانه های مرد هست. دیگه زن هیچ احساس در قبال مسائل اقتصادی نمیکنه و بنابراین فشار روی مرد هست، چون همه تصامیم رو او باید بگیره، همه مسائل اقتصادی رو باید تأمین بکنه و این پیامدی هست که در جامعه اتفاق میفته. یا کلیشه جنسیتی دیگری، مثلا میگن بدن زن ناموس مرد هست. خب بسته به این کلیشه رایج در واقع رفتار و پوشش زن نماد و آبروی مرد هست. یعنی در بسیاری از موارد اگر کم زن بی‌حجاب باشه یا مثلا اگر فرض بگیریم پوشش دلخواه خود حتی داشته باشه، در بسیاری از موارد میگن که آبروی فلان مرد رفته. این پیامدش این هست که خب در بسیاری از موارد خشونت ناموسی اتفاق میفته، قتل ها و کشتارهای ناموسی اتفاق میفته، آزادی زنان محدود میشه و در واقع متاسفانه نهادینه میشه این خشونت و محدودیت در جامعه. کلیشه جنسیتی دیگری که رایج هست در افغانستان، مثلا میگن که زن شایسته سیاست نیست. حالا این تنها در افغانستان نه، در برخی جوامع دیگر هم همین هست. زن نمیتونه مثلا رهبر باشه، زن نمیتونه مثلا یک وزیر خوب باشه، زن نمیتونه یک رئیس یک اداره باشه. خب پیامد این نمونه رایج این هست که زنان از رهبری و مدیریت حذف میشن و از قدرت و تصمیم گیری در جامعه منع میشن. بنابراین جامعه کاملا به سوی مرد سالاری میره و در واقع محدود میشه. خب پیامدهایی که کلا کلیشه های جنسیتی داره، سلاید بعدی لطفا. محرومیت زنان از آموزش و کار هست، افزایش خشونت های خانوادگی و اجتماعی هست، ازدواج های اجباری و زود هنگام هست، حذف زنان از سیاست و رهبری هست و تداوم نابرابری های ساختاری در جامعه اتفاق میفته. چیزی که فعلا ما شاهد هستیم که در واقع در افغانستان متاسفانه روز به روز بیشتر و بیشتر و عمیق‌تر میشه. حالا کلیشه های جنسیتی در افغانستان ریشه های عمیق فرهنگی و اجتماعی دارن، همچنانه که پیشتر اشاره کردم. این کلیشه ها زنان از حقوق اساسی، از مشارکت اجتماعی اونها محروم میکنن و مبارزه با کلیشه ها نیازمند آموزش و آگاهی و تغییر نگرش عمومی هست. خب سلاید بعدی بریم سر تعریف رهبری، بخاطر از اینکه کم وقت زیاد هدر نره. 2 سلاید بعد از این خانم همدرد لطفاً. خب میریم به سراغ رهبری. حالا ببینیم رهبری چی هست. در واقع به خاطر از اینکه ما میخوایم هم کلیشه رو تعریف بکنیم بعد در مورد رهبر صحبت بکنیم و اینکه تفاوت رهبری و مدیریت چیه و چگونه زنان میتونن یک رهبر بشن، خوب است که یک تعریفی هم از رهبری داشته باشیم. رهبری یعنی توانایی هدایت و تاثیرگذاری بر دیگران برای رسیدن به اهداف خاصی که مد نظر هست. یعنی این توانایی تاثیرگذاری بر دیگران و جهت دادن افراد به سوی هدف مشخص ما رهبری تعریف میکنیم. از نظر وارن بریس که یکی از در واقع نظریه پردازان بحث لیدرشپ رهبری هست، میگه که هنر ایجاد دیدگاه برای آینده
و ایجاد انگیزه برای دیگران. کسی که انگیزه میده به دیگران به خاطر اینکه در واقع به یک دیدگاه، به یک هدف، به یک جایگاه در آینده نائل بشن این افراد یا پیروان، این یک هنری هست که به نام رهبری تعریف میشه. و جان ماکسول میگه که رهبری یعنی تاثیرگذاری، یعنی رهبری مساوی هست با تاثیرگذاری. حالا چه کسانی این قدرت تاثیرگذاری دارن، چه کسانی میتونن رهبران خوبی باشن، یک بحث هست که به نفوذ فرد در ذهن و در روح و روان افراد بستگی داره. هر چقدر که افراد بتونن با نفوذتر باشن، با کاریزمایی که دارن، با او قدرت در واقع نفوذی که دارن در دلهای پیروان خود، افراد موفق‌تری هستن و اینها میتونن رهبران قوی تری باشن، میتونن انگیزه ایجاد بکنن و اونها را جهت بدن. در سلاید بعدی ما در مورد مدیریت میخوایم صحبت بکنیم که مدیریت چی هست. خب مدیریت یک فرایندی هست که در او منابع از جمله منابع انسانی، منابع مالی و منابعی که ما به شکل فیزیکی در اختیار داریم در یک سازمان با هدف دستیابی به اهداف از قبل تعیین شده هماهنگ میشن و هدایت میشن. این فرایند شامل چند مرحله هست که مراحل برنامه‌ریزی، سازماندهی، هدایت و کنترل در بر میگیره. در واقع این که ما از کدام منابع استفاده میکنیم، منابع ما شامل بخش منابع انسانی هست، چه افرادی رو ما استخدام میکنیم، کدام افراد از کدام افراد بهره میگیریم، از بخش های مالی مثلا ما چقدر منابع مالی تخصیص میدیم به هر کدام از بخش ها، و منابع فیزیکی که در اختیار داریم، حالا مثلا اگر دفتری داریم، اگر خانه‌ای داریم، اگر یک مکان مشخصی داریم، این منابع فیزیکی ما هست. یک در واقع هدف مشخصی هم که ما از قبل تعیین کردیم که مثلا ما با این هدف میخوایم این شرکت مدیریت بکنیم یا این بخش مدیریت بکنیم، از قبل تعیین میشه، هماهنگ میشه و هدایت میشه. این فرایند شامل گفتیم برنامه ریزی کردن هست که شما اول یک پلان یا یک برنامه باید بریزین، مدت از او رو تعیین بکنین، بعد بگین که در چه جایگاهی میخواین، مثلا برای 6 ماه بعد، برای 1 سال بعد، برای 5 سال بعد در کدام جایگاه میخواین قرار بگیرین. اینها رو هماهنگ بکنین، هر کدام از منابع و بخش ها و در واقع پارت های مختلفی که در مدیریت شامل میشه، هدایت بکنین، به اونها انگیزه بدین و کنترل بکنین، یعنی ارزیابی بکنین در هر مرحله که مرحله قبل به چه شکل انجام شده. مدیریت به معنای به کارگیری هوشمندانه منابع، تعریف دیگری هست که از مدیریت شده، به کارگیری هوشمندانه منابع برای رسیدن به اهداف مشخص با کمترین هزینه و بیشترین سود هست. ببینید این دو سه نکته بسیار مهم هست. اول به کارگیری هوشمندانه منابع هست، یعنی خوب تصمیم بگیرین که از کدام بخش ها، از کدام منابع، از کدام فرصت ها باید استفاده بکنیم. بعد اهداف خود تعیین بکنیم و کمترین هزینه ها، کوتاه‌ترین راه ها و در واقع بیشترین بهره و سود را ما باید ببریم. این مشهورترین تعریفی هست که از مدیریت شده. خب حالا بحث سر این هست که آیا به عنوان یک زن ما میخوایم که مدیر خوبی باشیم یا رهبر خوبی باشیم، باید حتما یک شرکت در اختیار داشته باشیم، یک مثلا یک جامعه را در اختیار داشته باشیم که ما میتونیم رهبران خوبی باشیم؟ خیر. یک تعریف بسیار مقدماتی که از مدیریت شده، مدیریت به معنای اداره کردن است. اداره کردن چی؟ ببینید اداره کردن از اداره کردن خود برمیاد. در خیلی از کتاب‌های مدیریتی گفته شده کسانی که از عهده اداره خودشان و زندگیشان بر بیاین، اینا مدیران خوبی میشن و در آینده هم میتونن مدیران موفقی باشن و هر شرکت، هر جامعه و هر بخش دیگر هم که در اختیار بگیرن، اینا میتونن خوب مدیریت کنن. حالا ما چه قسم خود ما محک بزنیم که ما مدیران خوبی هستیم؟ از شیوه برنامه، شیوه زندگی، از صبح که ما میخزیم تا شب ما چه کار میکنیم، چگونه زندگی خود مدیریت میکنیم، چی کار میکنیم، مثلا
این منابع ما هدر نره در خانواده، اعضای خانواده، منابعی که در دسترس داریم، پولی که به دست میاریم. حالا اگر خود ما حقوق یا معاش داریم، اگر شوهر ما مثلا یا پدر ما معاش داره، چه قسم این معاش یا این پول یا هزینه ای که در آورده در خانه باید مصرف بشه، به کجاها باید اختصاص داده بشه. اختصاص دادن این هزینه خودش یک هنر هست که از عهده هر کسی بر نمیآید. شما ببینید، مثلا یک مثال ساده میزنم. شما به عنوان یک مرد یا زن ممکن هست که در یک ماه 10,000 افغانی معاش داشته باشین، در یک ماه 5,000 افغانی معاش داشته باشین، در یک ماه مثلا 1,000 افغانی معاش داشته باشین. چگونه شما مدیریت میکنین که در 3 ماه متعدد با حقوق‌ها و یا معاش‌های متعدد و متفاوت شما بتونین یک زندگی رو مدیریت بکنین؟ این خودش یک هنر هست. حالا برخی خانم‌ها واقعا مدیریت منابع مالی و انسانی خوب دارن. دیدین بعضی از خانم‌ها مثلا خواهر شما یا خود شما یا مادر شما یا در واقع دوستان شما ممکن در بین از اونها سراغ داشته باشید که فردی هست که میگه من همیشه یک حساب سیوینگ دارم. مثلا بعضی ها هستن که همیشه شما اگر پول لازم دارین میرین از اونها قرض میگیرین. یک بنده خدایی بود میگفت که معلم بود در مکتب، اتفاقا یک از مکاتب هرات، یک شخص بسیار مشهور و محترمی هم هست. میگفت که من همیشه یک مبلغی از معاشی که میگرفتم سیو میکردم به شکل نقد در کیف خود داشتم و میگفت در بین کل مکتب من مشهور شده بودم که هر کس پول میخواست قرض بگیره میامد سراغ من، او روان میکردن میگفتن برو از فلانی بگیر. میگفت همیشه اینمی تبادل مثلا پول و یا قرض دادن پول بین ما همکارا رایج بوده و همه ویر بانک مکتب مینامیدن که مثلا اینمی خانم یا اینمی معلم یک شخص خوبی هست، همیشه سیوینگ داره پیش خود، همیشه یک مبلغ پول داره و ما بریم از او قرض میگیریم. هر کس هر مشکل مالی که میخورد میرفت از او قرض میگرفت. این چگونه هست؟ ببینید، به عنوان که یک زن هست همیشه یک حساب سیوینگی داره. یا خانم ها زیاد به طلا علاقه دارن، مثلا خیلی ها به محض اینکه یک مبلغ پولی دستشان میایه میرن طلا میخرن میگذارن کنار. بله، این هم یک نوع سرمایه گذاری هست. حالا این بخش مالی هست. بخش های انسانی، شما چه کار میکنین که در طول شبانه روز به تمام کارهای خود باید برسید؟ به عنوان یک مدیر موفق، به عنوان یک زن، شما نقش مادری خود باید داشته باشید، نقش همسری خود داشته باشین، شما آشپز خانواده هستین، شما مثلا متعلم ممکنه باشین، شما معلم ممکنه باشین، شما یک رهبر هستین. در عین حالی که رهبری خانه را بر عهده دارین، رهبری بیرون از خانه را هم ممکنه در بعضی بخش‌ها مدیر باشین. این چگونه میشه که شما تمام این نقش‌ها رو میتونین انجام بدین؟ اگر برنامه ریزی و مدیریت و اداره کردن نباشه، از عهده هیچ یک آدم بر نمیآید. دیدین بعضی از خانم ها مثلا صبح ساعت 10 صبح از خواب میخزن، بعد میگن که خب ما به هیچ کار خود نمیرسیم، این چی رقم هستی، چی وضعیت است، ما به خانه هم هستیم مثلا بازم ما نمیرسیم. اما برعکس بعضی از خانم ها 6 صبح یا 7 صبح میخزن، مثلا اولاد به مکتب روان میکنن، صبحانه رو جور میکنن، بعد خودشان به کار میرن، بعد مثلا غذای چاشت جور میکنن، بعد از چاشت میاین مثلا تا شب امرقا مصروف هستن. شما اگر صبح که میخزین برای خود یک دستورالعمل داشته، یک لیست، طبق اون لیست در واقع عمل بکنین که در ابتدا باید چه کار کنم، مرحله بعد چه کار بکنم، مرحله بعد. این خودش اداره کردن هست. من تقریبا 1-2 هفته 3 هفته قبل بود یک مطلب جالبی خواندم که یک پژوهشی صورت گرفته در یک از دانشگاه ها و گفته شده که مثلا افرادی که صبح از خواب میخیزن، اول جای خود یا تخت خواب خود منظم و مرتب میکنن و بعد مثلا اتاق خود، او نمیفهم جای لباس خود، مثلا جای هر چیزی برشان مشخص هست، اینا افراد منظمی هستن، اینا مدیران موفقی هستن. ببینید نیازی به پژوهش نیست که پژوهش در این قسمت چیزی رو بگه. ما این تجربه رو داریم. من یادم هست که یک زمان هم ماستری میخواندم، هم
رئیس دانشکده ژورنالیسم بودم، هم در رادیو تلویزیون مسئولیت داشتم و مدیر یک شبکه رادیو تلویزیونی بودم و در عین حال مادر هم بودم. 3 طفل داشتم در خانه و بعد اینها را هم مدیریت میکردم. من وقتی فکر میکنم که از 5 صبح من میخستم و تا ساعت 10 شب مثل یک ماشین من کار میکردم و تمام این امور منظم میکردم که هیچ کار من نمانه، واقعا من میتونستم زندگی خود او زمان مدیریت بکنم. هر کسی میتونه، هر کسی میتونه، فقط با برنامه ریزی. ای که ما چه قسم برنامه ریزی داشته باشیم، از کجا شروع بکنیم، به چه شکل ختم بکنیم و در کنار این کارهای روزمره چیزی که لازم هست، چیزی که ما رو مدیر موفق میسازه، مطالعه ما هست، هماهنگی با عناصر دیگر هست، هماهنگی با اعضای تیم هست. ما اگر در خانه و خانواده خود هم هستیم، اعضای یک تیم هستیم. اگر مادر هستیم، فرزند ما، مثلا شوهر ما، اگر دختر خانواده هستیم، پدر، مادر، خواهر، برادر، هر کس وظیفه خود باید انجام بده. کارها و امور باید تقسیم شود. هر فردی اگر در هر جایگاه که هست کار خود درست انجام بده، در خانه ما یک مدیریت خوب خواهیم داشت. دیدین اصلا نیازی نیست که یک فرد بزرگ شود، مثلا حتما درس مدیریت خوانده باشه یا درس اقتصاد خوانده باشه یا یک پدر یا مادر باشه که بتونه مدیریت بکنه. شما اطفالی که با هم بازی میکنن، 4-5 طفلی که با هم دیگر بازی میکنن، اگر شما خوب توجه بکنین، در بین 4 یا 5 طفل مثلا 2 ساله، 3 ساله، 5 ساله، وقتی که اینا با هم بازی میکنن میبینین یک نفر خوب تاثیر میگذاره سر دیگران. یک نفر به هر جایی که میره بقیه هم پشت سرش میرن، یا یک نفر دیگران رو مثلا نمیگذاره که شور بخورن از جا، یا یک نفر مثلا به دیگران دستور میده توی کارو بکن، توی کارو بکن. اینا کسایی هستن که از خردی مدیریت دارن، تأثیر یا نفوذ در واقع اثرگذاری بر دیگران هنرش رو دارن. از بعضی چیزها میبینیم که ذاتی هست، یعنی کسایی که خوب نفوذ میکنن بر دیگران و یک قدرت کاریزماتیک دارن، اینا افراد هستن که یک سری ویژگی های رهبری از ژنتیکی دارن، یعنی از کوچکی دارن در وجود از اونها. اما اگر کسی هم این ویژگی ها رو نداشته باشه، میتونه در خودش تمرین بکنه، توسط خودش تمرین بکنه. اگر شما جز دسته اول هستین، خب خوشا به حال شما، پس باید این مهارت های اکتسابی، مدیریتی و رهبری رو هم یاد بگیریم که بتونیم مدیران موفقی باشیم. اگر جزء دسته اول نیستیم، فقط جزء دسته دوم هستیم که مثلا حالا اگر 20 سال از عمر شما گذشته، 18 سال گذشته، 25 سال گذشته، هر چی گذشته، یک دفعه مرور بکنین که در گذشته آیا مدیران خوبی بودین یا نه. در خانه و خانواده خود شما چه قسم افرادی بودین؟ توانستین مدیریت بکنین؟ هر چیزی رو به جایش گذاشتین؟ افراد وظیفه دادین؟ منابع مالی خود درست مدیریت کردین؟ این رقم نبوده که مثلا یک ماه شما کم بیارید. آیا همیشه حساب سیوینگ داشتین؟ یک مدیر موفق کسی هست که همیشه یک مبلغ مالی به شکل پسنداز یا سیوینگ دارد نزد خود که در مواقع اضطراری بتونه او رو خرج بکنه. اگر شما جز این دسته هستید، شما واقعا مدیران موفقی هستید. اما اگر جز این دسته ها نیستین، چه کار باید بکنین؟ تمرین، پرکتیس شروع بکنین. از امروز، از فردا شروع بکنین. البته طوری نباشه که مثلا مثل بعضی خانم‌ها دیدیم که اگر وزن دارن میخوان جیم شروع کنن یا مثلا ورزش شروع کنن، همیشه میگن از شنبه ما میریم. این شنبه هیچ وقت نمیرسه. میگن از شنبه دیگه ما شروع میکنیم. از شنبه ما مثلا ورزش میکنیم یا پیاده روی میکنیم یا مثلا جیم شروع میکنیم، اما هیچ وقت شنبه نمیرسه. یا بعضی خانم‌ها هستن میگن از شنبه یا از فردا ما رژیم شروع میکنیم که مثلا وزن خود پایین بیاریم، ولی هیچ وقت نمیرسه. امروز مهمانی است، فردا عروسی است، پس فردا ختم قرآن است، روز دیگه یک چیز دیگه است. هر روز میبینی یک برنامه میشه و نام خدا خوراک هم که بالا، وزن هم بالا میره و هیچ وقت اون روز نمیرسه که اینا برنامه‌ریزی خودش شروع بکنن. بس از این دست از خانم‌ها شما نباید باشید. چرا؟ چون شما تحصیل کرده هستین. به خاطر اینکه شما افرادی هستین متمایز از جامعه. فعلا ببینید خانم هایی که همین حال در همین لحظه ای که ما و شما 500 و ماشاءالله 12 نفر در این سمینار، در این وبینار حضور داریم درس مدیریت و رهبری میخوانیم و از تجارب همدیگر استفاده میکنیم. در همین لحظه ممکنه خانم هایی باشن که مثلا گوشی های موبایل دستشان باشه، در فیسبوک چرخک بزنن، اصلا نفهمن که چیکار میکنن.
در همین لحظه ممکن خیلی از خانم ها باشن که در عروسی ها سرگردان باشن یا در مجالس مثلا مفشن شرکت بکنن و مشغول مثلا غیبت کردن از دیگران باشن. در همین لحظه ممکن خانم هایی باشن که خواب باشن اصلا. اما شما کسایی هستید که انتخاب کردین که در یک جایگاه متفاوت و متمایزی از دیگران باشین. وقتی که شما با این هدف و با این دیدگاه وارد دانشگاه آنلاین زن شدین، پس شما آدم‌های متمایزی هستین. وقتی که شما آدم‌های متمایزی هستین، شما مدیران بالفعل و یا بالقوه هستین که در آینده میخواین انسان‌های موفقی باشین. میخواین حتی یک جامعه را رهبری بکنین. همین حالی هم شما دارید، هر کدام از شما رهبر هستین. اگر استاد هستین، صنف‌های مختلف رهبری میکنین. اگر رئیس هستین، دانشکده‌های مختلف رهبری میکنین. اگر مدیر هستین، شما با صدها دانشجویی سر و کار دارین که همه روزه شما کارها و امور مدیریتی رو دارین انجام میدین. پس ما امشب در این وبینار با 500 مدیری سر و کار داریم که اینها هر کدامش در جایگاه خاص قرار دارن. پس وقتی که شما در این جایگاه هستین، بیاین مدیریت خود سامان بده. یعنی با هماهنگی، با برنامه‌ریزی، با دقتی که دارین، شما توانایی رهبری و قدرت در واقع نفوذ خود بر دیگران بالاتر ببرین. حالا نه تنها بر دیگران، حتی بر خود. اگر شما مدیری باشین که از عهده اداره خودتان بر بیاین، شما از عهده مدیریت دیگران هم برمیایین. اما اگر نتونین، وقتی یک تصمیم میگیرین، مثلا امروز میگین که یک لیست دارین که من 10 کار باید انجام بدم، اگر از این 10 کار حداقل 5 کار درست انجام دادین و وقتش انجام دادین، شما مدیران موفق هستین که 50% میشه. اما اگر از 10 کار 0 هیچ کدوم نتونستین انجام بدین، شما هیچ وقت مدیر شده نمیتونید. پس بیاین تمرین کنین، پرکتیس کنین. با این پرکتیس و با این تمرین کردن، شما بدون شک الگوها و رهبران و مدیران موفق در جامعه افغانستان خواهید شد، همچنان که همین حالم هستید. خب میریم سراغ اسلاید بعدی. حالا در ارتباط با مهارت‌های مدیریتی، چه مهارت‌هایی دارن مدیران؟ مدیران باید قدرت پلانگذاری داشته باشن یا برنامه‌ریزی، قدرت سازماندهی داشته باشن. سازماندهی یعنی یک بخش با بخش دیگر شما هماهنگ کنید. مثل که مثلا سالنگی صاحب میگن که مثلا بخش محصلان با بخش مثلا فنی یا تکنیکی یا با بخش نشرات باید اینها با هم دیگر هماهنگ باشن. کی باید به کی گزارش بده، کی باید از کی گزارش بده. این ما سازماندهی میگیم. سازماندهی یعنی رابطه‌ای که بین اجزای یک سازمان برقرار هست و نحوه ارتباط داد و گرفته که بین این اعضا یا اجزا صورت میگیره رو ما به نام سازماندهی میشناسیم. هدایت کردن جلساتی که هست، مثلا شیوه تاثیرگذاری که هست، انگیزه دهی که هست، بالاخره صحبت هایی که میشه و دستورالعمل هایی که صادر میشه، مکاتیبی که صادر میشه. در دانشگاه ما داریم مکتوب های متعدد از بخش علمی مثلا به بخش‌های مختلف، از بخش محصلان به بخش‌های مختلف، از ریاست به بخش‌های مختلف. اینها به عنوان در واقع عناصر هدایتی یک مرکز یا یک بخش هست. و کنترل منابع انسانی. چه قسم منابع انسانی کنترل میشه؟ دیدین یک وقت مثلا مشکلی ایجاد میشه، گروه‌های ما گاهی وقت به هم میریزه، یا مثلا یک دانشجوی ما قوانین رعایت نمیکنه، عاجل کمیته ها ساخته میشه، جلسات گرفته میشه و هر کس هدایت داده میشه که در اون جایگاهی که هست باید منظم کار خود انجام بده. این رو به نام کنترل منابع انسانی ما میگیم. اگر ما منابع انسانی رو کنترل نکنیم، در واقع اینمو پلانی که ریختیم هیچ وقت عملی نخواهد شد. مسئله بعد تصمیم گیری مؤثر هست. ما در بین گزینه هایی که داریم، مثلا ممکنه 7-8 گزینه داشته باشیم، 2 گزینه داشته باشیم، 3 گزینه داشته باشیم. کدام تصمیم موثرتر هست در سازمان ما؟ درست است؟ یا مثلا شما مثال واضح‌تر میزنم که پیشتر زدم، 10,000 افغانی یا 2,000 افغانی شما بودجه دارین، شما میخواین برین مثلا گوشت و نمیفهم کچالو و پیاز و نان و برنج و اینها بگیرین. کدام اولویت داره برای شما؟
چند مورد باید بگیرین که مثلا این 2000 شما کفاف بکنه یا 10,000 شما کفاف بکنه. شما هر قدر که بشناسید چه چیزی در خانه نیاز هست و در واقع نیاز خانه را تعریف بکنین که نیاز خانه و خانواده چی هست. آیا مثلا گوشت مرغ بگیرم ارزان تر میفته یا گوشت گوسفند بگیرم مثلا بهتر هست ارزان تر میفته یا بودجه میکشه؟ نه، این تصمیمی که شما میگیرین بین دو گزینه یه بسیار مهم هست. این کار را بکنم، آن کار را بکنم، این چیز را بخرم، او چیز را بخرم، مثلا به اینجا برم یا به اونجا نرم. اینها تصمیم هایی هست که در روزمره ما هر روز به او سر کار داریم به شکل دوامدار و به همین شکل در سازمان ها هم ما این موضوعات داریم که به هر حال در تصمیم گیری های بزرگی که سازمان به طرف موفقیت های بیشتر بره، چه تصمیمی باید گرفته بشه، کدام بخش ها جابجا بشه، کدام بخش ها اضافه بشه، کدام بخش ها گرفته بشه، اینا چیزهایی هست که در واقع تصمیم گیری های موثر یک سازمان نشان میده. در این تصمیم گیری های موثر چیزی که باز بسیار اهمیت داره ارتباطات قوی هست. هر چقدر که کمیونیکیشن یا ارتباطات ما قوی تر باشه و در واقع بین بخش های مختلف هماهنگی های بیشتر صورت بگیره، ما موفق تر هستیم، یک تیم موفق تری خواهیم بود. مسئله بعد مدیریت زمان هست که بسیار بسیار مهم هست. زمان ما چه قسم مدیریت میکنیم؟ از 24 ساعت شبانه روز که در اختیار داریم، این زمان به کدام بخش ها اختصاص داده میشه؟ یک چیزی که من همیشه در وبینارها یا در سخنرانی های خود علاوه میکنم این هست که شما مثلا به عنوان کسی که حالا خود من هم ممکنه گاهی وقت این موضوع درک بکنم، به عنوان کسی که خب همیشه سر و کار دارین با ابزارهای فناوری، با اینترنت، با شبکه‌های اجتماعی، هر روز یا حداقل هر هفته یک دفعه برین در بخش ستینگ اینترنت شما ببینید چند ساعت از شبانه روز خود صرف شبکه‌های اجتماعی کردین. شما اگر او زمانش رو نگاه بکنید، مثلا در بعضی موارد اگر شما ببینید اگر زیاد صحبت کرده باشید در واتساپ، ممکنه چندین ساعت، مثلا 7-8 ساعت در شما در یک هفته یا در یک شبانه روز صرف تنها وقت گذراندن در واتساپ کرده باشید. یا مثلا در فیسبوک، شما خانه فیسبوک اگر نگاه کنید در زیرش نوشته چند ساعت شما در فیسبوک بودین، در اینستاگرام به همین شکل، در فلان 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 به همین شکل. ببینید اینجا هست که شما میبینید که 24 ساعت شبانه روز شما به کدام بخش ها حداقل ممکنه نصفش به شبکه‌های اجتماعی اختصاص داده شده باشه. آیا این انصاف هست؟ آیا شما نیازی به مطالعه ندارین؟ نیازی به خودسازی، ظرفیت سازی، مطالعه، مثلا موضوع دیگر، حتی به در واقع ورزش و همون پیاده روی یا فعالیت های فیزیکی آیا نباید اختصاص پیدا بکنه؟ ببینید در اینجا هست که ما متوجه زمان میشیم. این زمانی که میگذره شما تا چشم بر هم میزنین میبینیم که مثلا ماه سنبله تمام شد. تا چشم بر هم میزنین میبینیم که سال 1400 و مثلا 4 هم تمام شد. رسیدین به 1408، رسیدین به 1500، به 1000 مثلا فلان، به 1000 فلان. و این روزها هست که فقط عمر هست که میگذره و آنقدر زود، آنقدر تیز میگذره که واقعا اگر مدیریت زمان نداشته باشیم شاید حد اعظمی از زمان ما هدر بره متاسفانه. و این مدیریت زمان بسیار مهم هست که شما در طول شبانه روز باید هر چیز رو اختصاص بدید به بخش‌های مختلف. توانایی حل مسئله در وقتی که به یک بحران مشخصی در خانه سر میخورید، یا مثلا شما زمانی که در یک فرزن در سازمانی که هستین به یک مشکل سر میخورین و باید بدانین که چگونه باید حل بکنین، راه حل پیدا بکنین از طریق تصمیم هایی که گرفته میشه. و آموزش و تجربه که این بسیار مهم هست، جزء مهارت های مدیریتی هست. این رو بفهمین که هیچ وقت برای آموختن دیر نیست. حتی اگر 50 سال 60 سال عمر شما شده باشه، شما باید بیاموزین. هیچ وقت دیر نیست برای آموزش. امروز شما میبینین فناوری های مختلف آمده به بازار، اینترنت هست، نمیفهمم
AI هست و ابزارهای متعددی که اگر شما شیوه استفاده از این ابزارها رو بلد نباشین واقعا به مشکل میخورین. امروز AI آمده به بازار و متاسفانه شما میبینید برخی مثلا چی بگم فاول هایی که گاهی وقت از سوی برخی افراد زده میشه. دوستی در ما یک سازمان حمایت از خبرنگاران داریم در آلمان. یکی از سخنگویان سازمان میگفت که همه روزه به من ایمیل های میاد از طرف خبرنگارا و اینها چون میخوان که وضعیت خود بیشتر شرح بدن، مثلا حالا یا به فارسی می نویسن در AI او رو برشان ترجمه میکنه یا خودشان میدن به AI که تو بیا برای ما مثلا یک درخواست نوشته کو، AI نوشته میکنه برای از اینا که به سازمان محترم فلان داخل قوس، که مثلا شما باید نام سازمان رو در داخل قوس بنویسین، من فلانی هستم، این مشکلات دارم، این رقم در آخر با احترام فلانی. و اینا بدون اینکه همو حتی نام سازمان وارد بکنن، بدون اینکه نام خود در پایین وارد بکنن، میره کپی میکنن، پیست میکنن، روان میکنن به سازمان های مختلف. ببینید این چقدر آبروریزی هست. به همین شکل ممکنه استاد دانشگاه ما همین کارو بکنه، خبرنگار ما همین کارو بکنه، متعلم مکتب ما همین کارو بکنه. در برخی موارد ما می‌بینیم که متاسفانه دانشجویان ما در دانشگاه آنلاین در سوالات امتحان ممکن است این کارو بکنن، اما شما مطمئن باشین که AI چکر هست. باز اگر ما این سوال مثلا کپی بکنیم در داخل AI چکر بندازیم، مشخص میکنه که چند درصد از این کپی شده از AI. اما در اینجا وقتی که شما از AI استفاده میکنین، این باعث میشه که مغز شما صفر شود، مغز شما خالی شود، مغز شما متکی به فناوری شود. شما قبل از این که همه چیز رو بخواین از تکنولوژی که تکنولوژی به شما بده، باید خود شما در واقع تکنولوژی رو هدایت بکنین. خود شما باید فکر بکنین، چیزی رو بنویسین، بعد حالا اگر خواستین ادیت بکنین، ویرایش بکنین، به AI دادن مشکل نیست، اما شالوده اون فکر باید در ذهن خود شما باشه، چون اکثر نوشته های AI قابل شناسایی هست. همه قسم که AI آمده، همه قسم در واقع AI دتکتور آمده که کشف میکنه درصد استفاده از AI را. پس آموزش و تجربه یک چیز جدا هست. این که شما هر چقدر که با فناوری ها آشنا باشین، با شیوه نگارش و پژوهش آشنا باشین، این باعث میشه که مهارت های شما بالاتر بره. فردا روز اگر شما فارغ التحصیل بشین، سند لیسانس رو هم بگیرین و بخواین برین مثلا در یک جای کار بکنین، اما او توانایی لازم، او مهارت لازم نداشته باشین، تجربه لازم نداشته باشین، شما را به هیچ عنوان راه نمیدن به دروازه یک دانشگاه یا جای دیگر که شما بخواید تدریس بکنین، کار بکنین یا در واقع از تجربه خود استفاده بکنین. او تجربه و اون جایگاه انسان هیچ وقت نه AI و نه هیچ فناوری دیگری نمیتونه بگیره. پس روی مهارت های خود کار بکنین، آموزش ببینید و تجربه لازم رو سعی کنین پیدا بکنین. خب سلاید بعدی در ارتباط با مفاهیم رهبری هست. این که به هر حال ما چون دیدیم که رهبری و مدیریت خیلی به همدیگر نزدیک هست، فقط رهبری توانایی انگیزه دهی، یعنی بیشتر سر انگیزه و سر ذهن افراد کار میکنه، هدایت میکنه پیروان، اما مدیریت اداره کردن و برنامه‌ریزی کردن و بیشتر اجرایی هست تا مسائل در واقع انگیزشی. خب دیدگاه روشنی باید یک رهبر داشته باشه، باید بتونه ارتباط موثری با دیگران برقرار بکنه و انگیزه بده بره به پیروان خود و به اعضای خانواده خود، به هر کس دیگری که به هر حال حداقل شما تاثیرگذار هستین بر انگیزه و بینش افرادی که با شما هستن. به نیازهای فردی باید متوجه داشته باشیم، تصمیمات راهبردی بگیریم و اینها جزء مسائل هست که در رهبری در واقع عمومیت پیدا میکنه و بسیار لازمی هست. سلاید بعدی لطفاً. یکی از انواع رهبری هایی که بسیار امروز اثرگذار هست و باعث تحول یا انقلاب های در واقع مشخص در دنیا هم شده، رهبری تحول آفرین هست یا به نام ترانسفورمیشنال لیدرشپ میگن. رهبری تحول آفرین یا تغییر آفرین
همچنان که از نامش برمیآید نوع رهبری هست که در واقع شما تحول میدین یا تغییر میدین یک بخش به وسیله چی؟ به وسیله انگیزش، به وسیله تحریک کردن فردی و تحریک در واقع ذهنی یک فرد، با نفوذ کردن دیدگاه شما، با ملاحظات فردی که شما دارین، با موتیویشن یا در واقع همون انگیزه‌ای که به فرد میدین، شما اینها رو هدایت میکنین و تغییر میارین در یک فرد. مثلا اگر امشب شما تصمیم بگیرین که شیوه زندگی خود یا نحوه برنامه‌ای که در زندگی دارین رو تغییر بدین، از وقت و زمان خود بیشتر استفاده کنین، مثلا مطالعه بکنین یا به فعالیت‌های فیزیکی و جسمی بیشتر بپردازین، ورزش بکنین، در طول شبانه روز اتاق خود منظم بکنین، خود از یک نوع تحول آفرینی هست که با این وبینار امشب ممکن هست که در ذهن و در واقع محتوای این وبینار در شما ایجاد کرده باشه. بنابراین نحوه تحول و نفوذی که شما در افراد بگذارید بسیار مهم هست. حالا چه تفاوت‌هایی بین رهبری و مدیریت هست در اسلاید بعدی می‌بینیم. تفاوت‌هایی که بین رهبری و مدیریت هست، هر دو مکمل همدیگر هستند. رهبری با تغییر سر و کار داره، با حرکت سر و کار داره، دیدگاه انگیزشی داره، در واقع الهام بخش هست، بلند مدت هست، نیازمند خلاقیت و نوآوری هست رهبری، و توانایی تشویق افراد به پذیرش تحول و حرکت به سمت آینده هست، در واقع انگیزه‌ای که شما به افراد میدین. و مدیریت چی هست؟ مدیریت همون قسمی که گفتیم شامل پلان‌ریزی و برنامه‌ریزی و کنترل هست، تأکید بر موثریت و کارآمدی توسط سیستم هایی که ایجاد میشه در یک مرکز، و تأکید کردن بر برنامه‌های عملیاتی کوتاه مدت که مثلا شما روزانه چه کارهای انجام بدین، هفته‌وار چه کار باید انجام بدین، به شکل ماهانه، 6 ماهه یا یک ساله. اینها برنامه‌های عملیاتی کوتاه مدت داره، ولی رهبری بیشتر به در واقع برنامه‌ریزی‌های استراتژیک یا بلند مدت توجه داره. متمرکز بر ساختار سازمانی هست، بر استخدام و تخصیص منابع مسئول و متخصص، نظارت و ارزیابی کردن هست که در هر مرحله باید ما مرحله قبل ارزیابی بکنیم که مثلا چه کارهایی صورت گرفته، و حفظ ساختار موجود هست. و در اسلاید بعدی ما در مورد خصوصیات یک رهبر زن صحبت میکنیم، اینکه یک رهبر زن چه خصوصیات. حالا تا این ویژگی‌های کلی رهبری و مدیریت خدمت شما عرض شد، حالا در ارتباط با اینکه یک رهبر زن چه ویژگی‌هایی باید داشته باشه. یک رهبر زن یا یک مدیر زن باید توانایی‌های مدیریتی و رهبری داخل خانه و خانواده خود اول داشته باشه تا بتونه مدیریت دیگران رو هم از عهده مدیریت دیگران هم بر بیاره. خلاقیت و نوآوری بسیار مهم هست در رهبران زن، چرا که اونها در واقع فکر میکنن همیشه در مورد راه حل ها. مهارت های ارتباطی بسیار خوبی باید داشته باشن، توانایی تاثیرگذاری و صحبت کردن با دیگران، متقاعد کردن دیگران، الهام بخش تیم خود باشن، حالا چه در تیم به عنوان یک خانواده به عنوان یک تیم فرض بشه، چه در جایی که کار میکنن. با فناوری های روز باید سازگار باشن، مثلا طوری نباشه که اگر به یک مدیر زن یا رهبر زن بگی که شما باید مثلا با این فناوری ها آشنا باشین یا از طریق ایمیل بیاین کارهای خود پیش ببرین، بگه که نه مثلا من نمیفهمم، اصلا از ایمیل سر در نمیارم و من نمیتونم با ایمیل کار کرده. یا شما مثلا اگر بر از او برخی فناوری های دیگر را توضیح بدین، اگر بگه که من با اینا کار کردن نمیتونم، این فرد نمیتونم مدیر خود باشه. باید همیشه شما بیاموزین و با فناوری‌های جدید روز آشنا باشین. به ارتقای مهارت‌های تیمی باید توجه بکنین. اگر یک مدیر موفق می‌خواین باشین، شما باید زیردستان خود نگاه بکنین که این زیردستان شما به کجاها تعلق دارن و چه مسائلی بر از اونها مهم هست. پس باید برای ارتقای مهارت‌های اونها بکوشید. تشویق بکنید اونها را که زبان انگلیسی یاد بگیرن، که مثلا مهارت‌های کامپیوتر داشته باشن، که مطالعه بکنن، که فلان بکنن، که مثلا
بتونین ارتقا بدین مهارت های اونها. مدیریت تعادل بین زندگی شخصی و اجتماعی بسیار مهم هست به عنوان یک زن، چون به عنوان یک زن شما همیشه دو مسئولیت دارین، یعنی مسئولیت شما دو برابر هست، هم باید در خانه کار بکنین، هم باید در بیرون کار بکنین، هم باید امور منزل پیش ببرین، هم باید مثلا امور مربوط به سازمان خود پیش ببرین. بنابراین این تعادل ایجاد کردن بین زندگی شخصی و زندگی اجتماعی شما بسیار مهم هست که شما هم به او کار برسید هم به این کار. اگر او کار کردید نشه که از این کار بمانین، اگر این کار کردید نشه که از او کار بمانین. من یک زمان یادم هست که چند سال قبل خب از دانشجوهای فارغ التحصیل ما در رادیو تلویزیون ما مشغول به کار شد و به هر حال همیشه خب کارمندان میخواین گاهی از مدیر که برای ما مهمانی بدین یا مثلا ما رو دعوت بکنین. خب من یک دفعه اینا رو دعوت کردم و غذا جور کرده بودم، اما دیگه کلان مثلا من گرفتم که غذا رو بکشم. یکی از کارمندای ما که البته قبلا دانشجوی ما بود در دانشگاه یه رقم نگاه کرد طرف، بعد گفت که استاد شما آشپزی هم یاد دارین؟ من تعجب کردم، گفتم که مگر میشه که یک زن آشپزی کردن یاد نداشته باشه؟ مگر میشه که همیشه از غذا از بیرون سفارش کرد؟ خب چون همیشه او یک تصویری داشت از من به عنوان یک رئیس، به عنوان مثلا مدیر یک رسانه، به عنوان یک استاد، و همیشه ما در سر صنف بر از اون لکچر دادم، صحبت کردم. ولی وقتی که من دید که دیگه مثلا کلان غذا رو من پخته کردم و میخوام غذا رو بکشم، باز بر از اون جای تعجب بود که مثلا چطور هر دو نقش با هم دیگر جور میایه. چون با اون تصویر ذهنی که از یک زن دارن که همیشه در خانه و خانواده باشه، با اون تصویری که باز از یک زن دارن که مدیر باشه، بسیار متفاوت و جدا هست. اما ما میتونیم با همدیگر تلفیق بکنیم. هیچ عیبی نداره که من یک مدیر خوب، یک رهبر ببخشین صدای استاد من که محترم، دارین؟ صدای شما نداریم. بله حالا بله. داریم. ببخشید که من از کامپیوتر قطع شدم. مشکلی نیست. خب من از سلایت ها را پیش میبرم. برای یک رهبر زن نیاز هست که همیشه از این یک لحظه ببخشید که من دوباره جاین شوم از کامپیوتر. خب وبینار امروز ما که تحت عنوان از کلیشه تا قدرت می باشه و رهبری یک زن که صحبت خیلی خوب و عالی و مفید داشتن جناب معاون صاحب عزیز و در ادامه صحبت های خوب و مفیدشان همچنان داشته باشیم و در از صحبتشان از اینکه تجربیات خود را همچنان گفتن ما مستفید شدیم و واقعا مفید بود. خب تا که جناب معاون صاحب همچنان دوباره حضور پیدا کنن، فکر کنم حضور دارن. من جوین شدم. معاون صدای من دارن؟ بفرمایید. من معذرت میخوام که یک مقدار طولانی هم شد، ولی واقعا چون این مسائل بسیار حساس هست و واقعا برای یک زن لازم هست که این مسائل بدانه، من دوست دارم که بیشتر فوکس بکنم سر برخی از مسائل. خب پس بسیار مهمه که ما بین زندگی شخصی خود و زندگی اجتماعی خود تعادل برقرار بکنیم، ارتباط برقرار بکنیم. برخی از زنان هستن، حالا در رژیم گذشته هم زیاد کنی، البته یک تعداد از زنها بودن که اگر در جامعه کار میکردن میگفتن ما نباید آشپزی کنیم، ما نباید مثلا در خانه هیچ کار دیگر بکنیم. اما من تجربه خود به شما شریک میکنم. برای من کارهای خانه و آشپزی کردن در خانه یک تفریح بود.
یک سرگرمی بود. چرا؟ به خاطری که از صبح که مثلا من میرفتم به دانشگاه، همه کارهای فکری و موضوعات در واقع موضوعات که فکر و ذهن درگیر میسازه. بعد مثلا در رادیو تلویزیون سر و کار داشتن با افراد مختلف و متعدد، ذهن من آنقدر خسته میشد. وقتی که من می آمدم در خانه و مثلا در عین حالی که پدر من هم در یک کشور دیگه بودن، من زنگ میزدم، تلفنی همراه از اونا گپ میزدم یا همراه خواهر خود گپ میزدم، تلفنی گوشی رو میماندم همراهشان گپ میزدم و در این حال آشپزی هم میکردم کار خود. و این کار ما انقدر دوست داشتم به خاطر اینکه من ریلکس میکرد از کل دغدغه هایی که از صبح مثلا تا دیگر من داشتم، من رها میکرد و من با عشق و علاقه برای فرزندان خود و برای همسر خود آشپزی میکردم و یک غذای مثلا خوب پخته میکردم. و جالب هم این است که فرزندان من حتی همین حالی هم که مثلا ما در امریکا هستیم، در خارج هستیم، اینا اصلا به غذای بیرون علاقه ای ندارن. به خاطر چی؟ به خاطر که اصلا غذای بیرون مزه نمیده بر از اینا و میگن که مثلا ما غذای دستپخت مادر خود خیلی بیشتر خوش داریم از غذای بیرون کرده. چرا؟ به خاطر اینکه عادت کردن به همون شکل. و برای من یک سرگرمی بود وقتی که مثلا من خانه خودم منظم میکردم، یک جارو میکردم یا مثلا کارهای دیگر میکردم، کاملا از دغدغه های روزانه رها میشدم و برای من مثل یک تفریح، مثل یک زنگ تفریحی بود، به عنوان یک سرگرمی بود. پس میشه که ما تلفیق بکنیم. این تجربه بود که در طول 20-25 سال من داشتم و حالا برای شما میگم که نه هراسین، از هیچ چیزی نه هراسین، فقط با برنامه‌ریزی و با مدیریت زندگی میشه به همه کارها رسید. هم میتونین شما یک مادر فوق العاده خوب باشین، یک همسر بسیار مثلا مهربان باشین، هم میتونین یک زن بسیار با سلیقه، خوش لباس، برای شما بگم مثلا آشپز بسیار ماهر و خوب، و هم یک مدیر خوب، یک مدیر موفق، یک رهبر خوب، یک خانم خردمند در بین کل فامیل و دوستان و آشنایان خود باشید. تلفیق این دو ناممکن نیست. شما میتونید به عنوان یک زن این کار بکنید. و البته که برای یک زن بسیار مهم هست که برای رسیدن به مقام رهبری و مدیریت اعتماد به نفس داشته باشه و از تفاوت‌های جنسیتی عبور بکنه. نگه که چون من یک زن هستم نباید از خانه بیرون شم. من دوباره تجربه خود برای شما میگم. در سالهای 2005 من فارغ التحصیل شدم از دانشکده ژورنالیسم هرات. از سال 2003 من شروع کردم و 2002 تقریبا کار در رسانه. در اون زمان در شهر یا ولایت مثل هرات که تقریبا کسایی که از هرات هستن شاید بیشتر درک بکنن شرایط هرات، باز شرایط اون زمانه که تازه در واقع جریان اول تازه رفتن طالبان بود و نو حکومت جدید تشکیل شده بود. من در تلویزیون کار میکردم، یعنی مصاحبه میکردم و در اون زمان اصلا رفتن به زن به یک رسانه مصاحبه کردن، کار کردن در یک رسانه عیب بسیار بزرگ پنداشته میشد و مثلا میگفتن زنایی که در رسانه کار میکنن خب اینا خدای نکرده آدم‌های هستن که بد اخلاق هستن یا آدم‌های هستن که اینا مناسب این نیستن که مثلا در رسانه کار بکنن. ولی ما نشان دادیم که خیر، چنین چیزی امکان پذیر هست. شما میتونین در این حالی که در رسانه کار میکنین یک زن موفق، یک زنی باشین که بسیار با شخصیت و بدون اینکه کدام مشکلی وجود داشته باشه با تمام انمو شخصیتی که شما دارین حاضر میشین و کار میکنین. در چنین شرایطی هم ما کار کردیم، در چنین وضعیتی. چرا؟ چون تفاوت‌های جنسیتی بسیار بزرگ بود. یعنی حتی باور بکنین در دو مرحله‌ای که من به عنوان رئیس دانشکده ژورنالیسم کار میکردم، برای برخی از مردم در جامعه هرات حتی مثلا گفته میشد که بله یک زن اگر رئیس یک دانشکده باشه این اصلا خوب نیست. من یادم هست در بسیار جلساتی که در دانشگاه هرات بود، وقتی که من میرفتم اشتراک میکردم، 16-17 تا رئیس دانشکده مرد وجود داشت، تنها من یک زن در بین از اونا بودم که در جلسات اول اصلا من میشرمیدم صحبت بکنم.
به خاطر چی؟ اصلا به من مهلت داده نمیشد که من صحبت بکنم. همگی دیگرها صحبت میکردن، جیغ جیغ میکردن، مثلا مسائل مختلف صحبت میکردن و من یکی دو جلسه اول که رفتم فقط نگاه میکردم، بعد دیدم نه این رسم نمیشه. اگر من قرار باشه خاموش باشم و آرام باشم، هیچ وقت نمیتونم حق و حقوقی که دانشکده ژورنالیسم در هرات داره من مثلا او رو اعاده بکنم به عنوان یک رئیس. پس شروع کردم به صحبت کردن در جلسات بعدی، شروع کردم به حق خواهی، دادخواهی از دانشجویان ما، از استادان ما، بالاخره از اینکه چیزی که حق ما بود، مثلا چند بست داده میشد به ریاست دانشگاه، تقسیم میشد در بین دانشکده‌های مختلف. هر دانشکده‌ای که میتوانست نیازمندی‌های دانشکده خود بیشتر بروز بده، انمو بستا رو او میگرفت. خب اگر کسی خاموش میماند به این وسط او آسیب میدید دیگه، حقش تلف میشد. پس باید در این چنین جایگاه‌های شما صحبت بکنید، اعتماد به نفس داشته باشین، شما دفاع بکنین از حق کسانی که دارین مدیر از اونها هستین، رهبر اونها هستین، در شبکه‌ای که با شما دارن کار میکنن باید فعالیت بکنین. اگر شما خاموش باشین هیچ وقت نمیتونین دفاع بکنین. به همون شکل در خانه و خانواده، بین مثلا شما اگر عروس یک خانواده هستین، 3-4 عروس دیگر هم هست، شما میبینید مثلا معمولا در بین زنای افغان یا خانواده های افغان بسیار رسم هست، همون عروسی که مثلا سر و زبان بیشتر داره معمولا او به هر حال احترام بیشتر نزد دیگران داره. البته در جهت منفی نه، در جهت مثبتش دارم میگم که شما فردی باشین که صحبت بکنین، البته در جایش، در مکانش، نه با جیغ و داد، نه با سر و صدا، نه با جنگ و دعوا، خیر، با طمأنینه، با آرامش و با دلیل و دلایلی که خود شما دارید. دلایل بسیار مهم هست. این هست که به شما اعتماد به نفس میده. و چه وقت شما میتونید دلایل مقنع داشته باشین برای یک بحث یا برای کدام مثلا موضوعی؟ زمانی که شما دانش بالایی داشته باشین، زمانی که شما بفهمین کاملا اوضاع وضعیت خانه و خانواده و جامعه رو بسنجین که چی در اینجا نیاز هست که باید طبق از او عمل بکنیم. سلاید بعدی لطفاً. چه تکنیک های نیاز هست برای ارتباط مؤثر برقرار کردن با دیگران در یک تیم؟ جلسات منظم داشته باشین، نظرسنجی، ارزیابی کردن، استفاده کردن از تکنیک های ارتباطی. در اطلاعات ما باید شفافیت وجود داشته باشه، تشویق به همکاری و مشارکت بکنیم، مدیریت بکنیم تضادها رو، یعنی اگر کسی مخالف ما گپ زد سریع او رو خاموش نکنیم، بلکه بگذاریم که صحبت خود بکنه و با دلیل جواب از او بدیم که مثلا حالا تو اشتباه میکنی یا ای که اشتباه هم اگر نکنی خود ما با او توافق داشته باشیم. پس بهتر هست که صحبت دیگران رو بشنویم. انکشاف مهارت‌های همکاران که قبلا صحبت کردیم، اما چیزی که در فضای کنونی وجود داره، سلاید بعدی لطفاً، محدودیت‌های بسیار زیادی در جامعه هست. حالا نه تنها در جامعه افغانستان، در خیلی از جوامع ممکنه وجود داشته باشه، ولی در کشور ما فعلا بیشتر. چه محدودیت‌هایی وجود داره؟ خب محدودیت‌های کاری مسئله اول هست که شامل محدودیت‌های آموزشی هم میشه برای زنان، هم از طرف جامعه هم از طرف خانواده. من بارها و بارها در صحبت‌های خود گفتم اگر امروز از طرف حکومت و جامعه بر شما چیزی تحمیل شده، این مسئله ریشه تاریخی داره، یعنی از گذشته ها وجود داشته. حتی ماهایی که 20 سال قبل هم کار کردیم در داخل افغانستان، نبوده که یک فضای کاملا آزاد و بازی برای زنان و برای کار زنان وجود داشته باشه. ما هم با دشواری ها، مشکلات و سنگ‌اندازی های بسیار زیاد مواجه بودیم در جامعه‌ای که کار کردیم. بنابراین هیچ وقت گل و گلزار نبوده افغانستان برای زنان که بخوان کار بکنن. این محدودیت ها همیشه وجود داشته. شرایط امنیتی، سانسوری که وجود داره در جامعه بسیار در واقع حاد هست. به خصوص در شرایط امنیتی شما باید متوجه باشین، یعنی امنیت جانی شما در درجه اولویت هست، اولین چیزی هست که شما باید به او فکر بکنید. فرصت‌های نابرابر شغلی و آموزشی هست، به خصوص برای زنان که حذف شدن از همه جا. موانع پیشرفت شغلی و حرفه‌ای وجود داره و ای که شما خطرات جسمی، روحی و روانی که در جامعه وجود داره رو بشناسین. متاسفانه آمار بلند خودسوزی ها و خودکشی ها و ازدواج های اجباری اینها باعث میشه که آسیب ببینه روح جامعه. اما راهکار چی هست؟ ما چیکار بکنیم که با این بحران مبارزه بکنیم؟ چیکار بکنیم که از پس این بحران بر بیاییم؟ سلاید بعدی لطفاً. باید برنامه‌ریزی های پیشگیرانه داشته باشیم.
شبکه‌های حمایتی اینترنتی و آنلاین داشته باشیم که از همدیگر بتونیم حمایت بکنیم. مشارکت زنان در تصمیم گیری های استراتژیکی که در خانه و خانواده و مثلا دانشگاه، همین دانشگاه آنلاینی که ما و شما هستیم، ما رو میسازه. وضعیت خود باید از لحاظ امنیتی ارزیابی بکنیم که مثلا حالا رفتن ما به فلان جا، اشتراک ما در فلان برنامه‌های از لحاظ امنیتی برای ما کدام مشکلی ایجاد نمیکنه. و اشتراک زنان در پروژه ها و فعالیت های آنلاین. تنها ابزاری که فعلا در اختیار داریم بحث مشارکت آنلاین هست. وقتی که امشب ما 500 نفر در یک وبینار جمع میشیم و با هم دیگر تبادل نظر میکنیم، این بزرگترین دانشگاه و در واقع دروازه هست که برای ما شما باز هست و ما بعد از این فرصت استفاده بکنیم. اگر از این فرصت استفاده نکنیم مطمئن باشین که ضرر میکنیم، چون این تنها دریچه‌ای هست که فعلا برای ما شما باز هست. سلاید بعدی لطفا. و چیکار بکنیم که ظرفیت خود بسازیم و خودسازی بکنیم در رهبری، ای که برای بهبود مهارت‌های خود و ارتقای مهارت‌های خود کوشش بکنیم، دانش خود بالا ببریم، مطالعه بکنیم. توانایی‌های ما باید در رهبری ارتقا پیدا بکنه. از تمرین کردن در خانه و خانواده خود شروع بکنیم. در واقع قدرت تصمیم گیری خود بالا ببریم، تقویت بکنیم، با همکاران خود روابط خود بهبود ببخشیم. به خصوص زنها باید زنها رو حمایت بکنن. دختر خانم ها دخترها رو حمایت بکنن. از خواهر خود، خانم برادر خود، مادر خود در خانواده شروع بکنن به حمایت کردن اونها، به ارتقای مهارت های اونها، تا در هر موقعیت تصمیم گیری و مدیریتی که وجود قرار دارن از زیردستان خود، از هم قطاران خود حمایت بکنن. اگر خود زنها از زنها حمایت نکنن، مطمئن باشین که هیچ مردی حاضر به حمایت کردن از شما نیست. یادگیری مداوم داشته باشین. هیچ وقت برای آموختن دیر نیست. شبها قبل از خواب، صبح‌های زود بعد از اینکه بیدار میشین، حداقل نیم ساعت مطالعه بکنین. توسعه مهارت‌های تکنیکی و مدیریتی بسیار مهم هست. به شکل منظم هفته‌وار، روزانه و ماهوار ارزیابی بکنین، به شکل منظم عمل کرده خوده. بدانین که در کجا ضعف داشتین، در کجا مثلا مدیر قوی بودین، در کجا خوب درخشیدین. اگر نقاط ضعف داشتین، نقاط ضعف خود تحلیل بکنین و بعد کوشش بکنین که نقاط ضعف خود برطرف بکنین. از تجربیات دیگران و تجربیات همدیگر برای رشد شخصی استفاده بکنین. انتقادات سازنده رو بپذیرین و استرس و اضطرابی که دارین، به خصوص در محیط کاری اگر ترس دارین، کوشش بکنین که این اضطراب و استرس خود مدیریت بکنین و بین کار و زندگی شخصی خود تعادل برقرار بکنین. و در آخر، سلاید آخر لطفاً، ببخشید، قوی باشین، زندگی خود مدیریت بکنین، توانمندی های خود را افزایش بدین، مطالعه را فراموش نکنین. شما مطمئن باشین که بهترین خواهین بود. این را از یاد نبرین که هیچ وقت تسلیم نشین در هیچ شرایطی. امروز ممکنه روزهای سخت داشته باشین، فردا ممکن هست که روزهای ما سخت‌تر شود، اما مطمئن باشین که در نهایت و پس فردا روز روشنی برای شما رقم خواهد خورد. با همت شما، با مطالعه شما، با خودسازی شما، با اینکه شما خود را مدیران موفق و رهبران قوی و مقتدر بسازین که هیچ وقت تسلیم شدنی نیستین. تشکر از توجه شما. امیدوارم که این وبینار مورد استفاده شما قرار گرفته باشه و خوشحال هستم که امشب واقعا توانستم اندکی از تجربیات و موضوعاتی که در طی حداقل 20 سال گذشته تجربه داشتم و در اختیار شما قرار بدم. امیدوارم که شماها در هر جایی که هستین روزی مدیران و رهبران نمونه افغانستان باشین، همچنان که همین حالی هم شک ندارم که هستین، یا بالقوه یا بالفعل. من در خدمت هستم، اگر سوالی باشه میشنم. تشکر. یک عالم سپاس از جناب شما معاون صاحب معظم. واقعا موضوع فوق العاده عالی، مفید و بسیار زیاد مهم بود و اینکه تجربیات خیلی ها خوبتان را همچنان شریک ساختین. مطمئنم که همگی انگیزه خیلی خوبه گرفتن. خسته نباشین جناب معاون صاحب عزیز. تشکر بابت وقت گذاریتان. خب میپردازیم به سوالات و عزیزان قبل از اینکه سوال بپرسین چند نکته را مد نظر داشته باشین. اولی که موقعیت خوب را اختیار کنین.
و دومی که تایی که نامتان برده نشده گرفته نشده شما مایکتان را بالفعل آن نکنید و همچنان سوالتان کوشش کنید که مرتبط با موضوع وبینار باشند یعنی مرتبط با موضوع وبینار باشه و حاشیه‌روی همچنان در سوالتان ببخشید جنبه سیاسی البته نداشته باشه. خب میپردازیم به سوالات جناب مامان صاحب عزیز. پس چند سوال میگیریم باز میشه که شما چند سوال را یک جای پاسخ بدین. درست است؟ خب درست است. سلامت باشید. میپردازیم به بانو فرزانه خیراندیش. خوش آمدین. بفرمایید مایک در اختیارتان است. بانو خیراندیش از صدای ما را دارین؟ بفرمایید. خب فکر کنم صدای ما را ندارن. جناب استاد پرواز ارجمند خوش آمدین. بفرمایید جناب استاد بزرگوار. بسیار تشکر هاجر جان سحر عزیز و تشکر بزرگتر و بسیار زیبا از وبینار بسیار عالی و پر از مفهوم و پر از موضوعی که خانم دکتر عرفانی عزیز را کردن. بسیار عالی بود، لذت بردیم، استفاده کردیم. واقعا جای همونطور یک گفتگو، جای همونطور یک وبینار، جای یک سخنان خالی بود. امروز سخنان بسیار جدی و نزدیک با سرنوشت و سرشت دخترها و زنای جامعه ما را گفتن، همه جامعه را و بیشتر مخصوصا با جامعه ما. بسیار وبینار عالی بود. من شخصا خودم تمام وبینار از با دقت گوش کردم، استفاده کردم. فقط حالا خواستم یه سار احساس خود داشته باشم. بعداً باز اگه سوالی بود باز دوباره صحبت میکنم. من سپاسگزار هستم و تبریک میگم از این موفقیت و از این خوبی که خانم عرفانی وبینار زیبا را ارائه کرده. همچنین سلام و احترام و حرمت دارم به تک تک دوستایی که در روم تشریف دارن، مخصوصا جناب رئیس سالنگی عزیز و همه دوستای بزرگوار. ببخشین بسیار تشکر. یک مایک خدا آن کنم. خارج مایک خودتان یک بار ببندین. خواهش میکنم جناب استاد پاهنمل پرواز عزیز، ممنون از توصیفی که کردین. ما در خدمت هستیم همیشه و تشکر. ممنون شما. ممنون از جناب استاد بزرگوار. خب میپردازیم به سوالات. ابتدا سوال میگیریم از بانو مروه نورزی. بانو مروه عزیز خوش آمدین. مایک در اختیارتان است. بفرمایید. سلام به تمام شاگردای عزیز، استادان محترم و مدیر صاحب. خب سوالی که من دارم راجع به اعتماد به نفسم از راستش. وقتی که من در وبینارها می باشم یا در بحث کنفرانس ها و صنف ها، من میتونم مثلا سوال خود بیان کنم، اما به حیث یک رهبر مثلا وقتی که کار میکنم، کارهای گروهی می داشته باشم، نمیتونم که نظر خود را بیان کنم، چرا میترسم که مثلا نظر من مورد انتقاد دیگر را قرار نگیره یا مثلا این نظر که من دارم آیا درست هست. یعنی قبل از اینکه یک نظر را بیان کنم 5 دقیقه 10 دقیقه فکر میکنم و بعد زود میگم که آیا ما بیان کنم میره یعنی و فکر میکنم این یک ضعفم است. میخواستم بفهمم که مثلا چطور میتونم این ضعف خود را تقویت کنم تا یک رهبر بهتر بتونم باشم. تشکر. ممنون شما بانو مروه عزیز. وقت سوالتان پرسیدین میشه دوستان پوینت کنین مروه جان. خب سوال بعدی را میگیریم از بانو طیبه موسوی. بانو طیبه عزیز خوش آمدین و مایک در اختیارتان است. بفرمایید. سلام علیکم. من خدمت همه حاضرین جلسه و همچنان رئیس عزیز و همچنان استاد و مدیر صاحب ساحل جان. من سوالم تقریبا مشابه به دوست ما بودن. من استاد جان ببخشین در وقتی که مثلا وظیفه داشتم و حتی مدیریت مثلا مدیریت جایی که کار میکردم واقعا بسیار به سطح عالی پیش می بودم و واقعا جرأت مثلا اعتماد به نفسم بسیار زیاد بود نسبت به اینکه سنم خرد بود. ولی مثلا بنا به محدودیت هایی که پیش آمد و از وظیفه دور شدم و تشکیل زندگی دادم و اینا، بعد از این من اعتماد به نفسم
کاملا عدس دادم. حتی گاهی وقتا حس میکنم که من دیگه نمیتونم همین رهبری فامیل ما پیش ببرم. خیلی زیاد اعتماد، حتی خودم وقتی صحبت میکنم حس میکنم که مثلا لرزش صحبت های مثلا در حرکات اینا هم بریم پیش میآید و این یعنی قبلا قسمی نبوده. بعد از این یک مدت روندی که من از وظیفه فاصله گرفتم و از کشور این حالت بریم پیش آمده. میخواستم اگر رئیس صاحب عزیز بتونن یک راهکار بدن که من دوباره بتونم با حالت اولی که بودم در حالت دوباره پس قرار بگیرم. تشکر، سپاس از جواب شما پیشا پیش. ممنون شما بانو طیبه عزیز. خب سوال بعدی رو میگیریم از بانو سدیه صلاح و کوشش کنیم سوالتان به شکل مختصر بپرسیم تا یک نوبت برسه به همگی. بانو سدیه عزیز مایک در اختیارتان است، بفرمایید. سلام علیکم جناب رئیس محترم و معاون صاحب و حاضرین در ویبینار. سوال ما این است که من میخوایم این معنای کلی و جامع می کلیشه را بفهمم. شاید جناب استاد در شروع بیان کرده باشند، چون که من در شروع نبودم و می خاطر وقت باقی جلسه را دیدم یعنی دقیقا نفهمیدم، به خاطر که من زیاد شنیدیم مثلا بعضی سیاست مدارا که نظر میتن میگن که نظرش کلیشه‌ای است یا بعض وقت میگن که ذهنش کلیشه‌ای است. همین مثلا میخواستم که بیشتر بفهمم که معنای دقیق می کلیشه چی است. ممنون از شما. ممنون شما بانو سدیه عزیز. خب سوال بعدی رو میگیریم از بانو فرزانه خیراندیش. خب از یک سوال پرسیدین میشه دستان تشکر میکنم از اینکه مشکل دادین. سلام درود خدمت همگی و از استاد مهربان همچنین معاون صاحب که خیلی عالی صحبتاشان بود، مفید. من فرزانه خیراندیش هستم، دیپارتمنت روانشناسی درس میخوانم دانشگاه خود ما. سوال من می بود که من خودم مدتی است که استاد هستم در یکی از مکاتب آنلاین، شاگردا را به طور رایگان تدریس میکنم در هیچ صنفای نو از دخترها که تصادفاً امروز همین موضوعی که رهبری زنان بود. درس من مهارت‌های زندگی است. در بخش از زن ستیزی و مرد سالاری یک درس داشتیم. در صنف ما تعداد زیادی از شاگردا که از مدرسه فعلا در مدرسه‌های دینی درس میخوانند حضور دارند و این شاگردا مخالف نظر ما بودن، یعنی قبول نمیکردن مرد سالاری یا زن ستیزی که فعلا در افغانستان جریان داره و بوده و همچنان درباره از اینکه یک زن میتونه رهبر شوه مخالف بودن. من بسیار برشان دلایل معقول آوردم از آیات قرآن کریم، از احادیث و تمامش رد میکنن. امو سر گپ خود محکم هستن، هیچ وقت تغییر قبول ندارن. چند هفته است من همراه شاگردا شخصی هم بس دارم، نمیفهم چطور اینا را قناعت بتم. میخواستم در می باره از شما مشوره بگیرم که چطور میتونم دیدگاه اینا را تغییر بدم، چون خیلی مشکل است برام. ممنون شما بانو خیراندیش. خب سوال بعدی رو میگیریم از مدیر صاحب آرام. بفرمایید جناب مدیر صاحب، مایک در اختیارتون است. مایک شما آف است جناب استاد آرام عزیز. استاد بهار آرام. فکر کنم صدای ما رو ندارن. خب سوال بعدی رو میگیریم از بانو نرگس سادات. بانو سادات عزیز بفرمایید. با عرض سلام خدمت شما مدیر صاحب گرامی و شاگردان عزیز. سوال ما این بود که من وقت حرف زدن مایک شما آف است. میشه که سوالتان رو بپرسید. با عرض ببخشید سلام نجیره جان،
صدای مرا اگر دارید؟ مایکتون کار نمیکنه، اگر بله بله مایک شما کار درستش نمیکنه بیاریم شما کنم. میتونید در چت باکس بنویسین سوالتون. سوال من ای بود که وقتی که من حرف میزنم میخوام یک موضوع رو بیان کنم، دفعتا همون کلمه‌ای که میخوایم بگم یادم میره و خطا میشم، نمیفهم چی بگم، هم تو جام میمانم دیگه. درباره امازی میخواستم یک ذره معلومات بگیرم، مشوره بتین برم. تشکر. ممنون شما. یک سوال دیگه همچنان میگیریم و میپردازیم به، اگر مامان صاحب موافق بودن باز میپردازیم به پاسخ. خب بانو بیبی اسما عبدالی بفرمایید. مایک در با اختیار اجازه شماست. صدای مرا داره؟ بله صدای شما رو داریم، بفرمایید. سلام و درود مهر خدمت تمامی عزیزانی که حضور دارند، حلال خصوص بر تمام اساتید بزرگوار. خیلی ممنون مامان صاحب محترم که سخنان خیلی ارزشمند داشتین در رابطه با موضوعاتی که خیلی اساسی است در جامعه امروزی، علل خصوص وضعیت زنان و دختران افغانستان که با چالش‌های خیلی زیادی روبرو هستند. سوال من میتونه در رابطه با این باشه، چون من از صنف ژورنالیسم هستم و میخوایم سوالی داشته باشم که در مورد نظریات شما که رسانه‌های اجتماعی، علل خصوص میدیایی که ما سوشال میدیایی که داریم در جامعه امروز بیشتر چی نقشی داره؟ آیا کمک کننده بر شکستن کلیشه هایی می باشه در مورد زنان یا رهبری زنان، یا ای که تقویت میکنه اونا را؟ چون که ما نظیرش خیلی در سوشال میدیا میبینیم که بسیاری از رسانه ها نمیدانیم که آیا ایره یعنی باستاب میتن رشد میدهن یا ای که ایره سرکوب میسازن. خیلی ممنونم. ممنون از شما بانو عبدالی. خب جناب مامان صاحب عزیز اگر موافق باشین میپردازیم به پاسخ. اگر خواسته باشین سوال میگیریم، هر قسم شما راحت باشین. خوبه که پاسخ بدم یک چند سواله که باز خیلی چی نشه، طولانی نشه. باز سوال اگه بود سوالات بعدی رو میگیم. خب در پاسخ به سوال خانم مروه نورزی که در ارتباط با اعتماد به نفس صحبت کردن، خانم نورزی گفت که من نمیتونم نظر خود فعلا بیان بکنم قبلا. خب به خاطر که فکر میکنم دیگران از ما ممکنه انتقاد بکنن یا ممکن هست که مثلا نظرم اشتباه باشه. ببینید یک نکته مثبتی که در بین صحبت‌های شما بود این بود که شما گفتین من فکر میکنم حداقل 10 دقیقه در مورد چیزی که میخوایم صحبت بکنیم. خیلی خوب است. فکر کردن قبل از سوال کردن یا نظر انتقادی مثلا کردن باعث میشه که شما جوانب مثبت و منفی از رو بسنجین که خب این صحبت شما یا این مثلا نظری که شما دارین آیا این نظر مثبت هست یا نه. حتما فکر بکنین. این یک نکته بسیار مثبت هست. همچنان که از قبل هم گفتن یک بار بیاندیش 100 بار بیاندیش یک بار بیانداز. یک مقوله هست که از گذشته ها رایج بوده. بنابراین ما 100 بار باید فکر بکنیم، یک بار باید دهن خود باز بکنیم و صحبت بکنیم. پس اول فکر بکنیم، این یک نکته خوب هست. اما در مورد این که اعتماد به نفس شما چیکار کنین که تقویت پیدا بکنه، این هست که هر چقدر شما بیشتر فکر بکنین و نظرات اصولی که دارین ارائه بکنین، یک نکته هست که میتونه تقویت بکنه. موضوع دوم این هست که شما تا میتوانین قدرت کلام و تکلم خود تقویت بکنین. یعنی گاهی وقت هست که نظر ما ممکن نظر خیلی خوبی باشه ولی ما نمیفهمیم از کدام کلمات باید استفاده بکنیم و چگونه نظر خود بیان بکنیم. گاهی وقت ضعف ما در استفاده از واژه ها یا کلمات هست. بنابراین اگر ما در استفاده از واژه ها و کلمات بتونیم موفق باشیم، میتونیم اعتماد به نفس بالاتری پیدا بکنیم. یک چیزی که من چون یک چند سمستر من گویندگی درس میدادم در دانشکده ژورنالیسم، یک تمرینی که من همیشه برای دانشجوهای خود میدادم این بود که شما در مقابل آینه ایستاد شوین، مثلا یک موضوع رو برای 2 دقیقه یا برای 5 دقیقه آمادگی بگیرین و خود شما همزمانی که دارید خود میبینید در آینه صحبت بکنین. سعی بکنین که مثلا از همون 2 دقیقه یا 5 دقیقه که میخواین بیشتر نشه و در عین حال جملات شما جملات منظمی باشه، واژه‌هایی که استفاده میکنین بتونه بیان بکنه او هدفی که دارینه. با این تمرین و تکنیک شما میتونین تکنیک صحبت کردن خود و تاثیرگذاری بر دیگران رو بالا ببرین و هر چقدر که این تمرین بیشتر تکرار بکنین شما میتونین که موفق تر باشین. این در قسمت اعتماد به نفس. ولی خب باید روی اعتماد به نفس خودتون میتونین کار بکنین.
و هر چقدر که تجربه کسب بکنید. من بر شما گفتم از تجربه خود که مثلا در جلسات اولی که به عنوان رئیس دانشکده حاضر می شدم نمیتونستم زیاد صحبت بکنم، یا میشرمیدم یا مثلا خجالت میکشم در بین این همه مرد من بخوام صحبت بکنم. ولی وقتی که یکی دو جلسه گذشت دیدم که نه، این امکان نداره که من صحبت نکنم و مثلا حق بالاخره دانشکده ما میسوزه اگر من صحبت نکنم. وقت شروع کردم صحبت کردن. پس شما هم به اساس تجربه وقتی که چند جلسه بگذره و کم کم نظر خود بدون صحبت خود بکنین، میتونین اعتماد به نفس بیشتری پیدا بکنین. تجربه مادر علم هست. خانم دیگری که گفت که اعتماد به نفسم زیاد بوده اما به خاطر ترک وظیفه و تشکیل زندگی اعتماد به نفس رو از دست دادم و حالا وقتی که صحبت میکنم صحبتم لرزش داره. ببینید این چیزی که مهم هست اینه که شما در هنگامی که استرس دارین یا صدای شما میلرزه فکر نکنین که ضعف دارین. این نشانه سلامتی شما هست. اینه شما به سلامت خود بیاندیشید. چرا؟ به خاطر از اینکه شما هورمون های بدن ممکنه که یک مقدار تغییر بکنه. استرس باعث میشه که یا همون مثلا بداهه‌گویی یا صحبت کردن در جمع ممکنه که ضربان قلب شما رو بیشتر بکنه. وقتی که ضربان قلب شما بالا میره خود به خود صدای شما کم لرزش پیدا میکنه. پس این نشانه ضعف شما نیست، نشانه سلامتی شما هست. هر کسی، بهترین رئیس جمهورها در دنیا، بهترین استادا، بهترین در واقع افرادی که در مثلا بهترین کشتیگیرا وقتی که میخوان برن حاضر بشن در میدان کشتی مبارزه بکنن، بهترین رئیس جمهورها وقتی که میخوان صحبت بکنن، بهترین استادا وقتی که میخوان صحبت بکنن در ابتدا استرس دارن. من خودم در ابتدای هر جلسه ممکنه که ابتدا که میخوام شروع بکنم استرس داشته باشم و این استرس گفتم شما باید به این دید ببینید که استرس و اضطراب و لرزش صدا یا مثلا بالا رفتن ضربان و تپش قلب شما باعث چی میشه؟ این باعث سلامتی، نشانه سلامتی شما هست. پس اول با این دید شما به استرس و اضطراب نگاه بکنید. مرحله دوم این هست که زمانی که اضطراب برای شما عادی بشه در 1-2 دقیقه یا چند ثانیه اول هست. کم کم اضطراب کم خواهد شد زمانی که شما صحبت خود سامان بدین. اگر مثلا میبینین که صحبت ممکنه فراموش شما بشه، از یاد شما بره، نظر خود بنویسید، به روی کاغذ نظر خود بنویسید و بعد مثلا یا نکات مهمی که میخواستین بگین اشاره بنویسید، بعد در پیرامون رو صحبت بکنین. این رقم تسلط شما بر متن بیشتر خواهد شد. و دوباره عرض میکنم خدمت شما تمرینی که برای خانم نورزی گفتم که جلو آینه بایستید و یک متن شروع بکنید به تمرین کردن یا خواندن یا صدای خود ثبت کنید دوباره بشنوین. این هم به شما کمک میکنه که اضطراب و استرس خود بتونید مدیریت بکنید و اعتماد به نفس خود بالا ببرید. و فکر بکنید همیشه به توانمندی های خود. چیزی که اعتماد به نفس شما رو بالا میبره فکر کردن به توانمندی های شما هست. چیزی که من پیشتر اشاره کردم، من مثال زدم که همین حال ممکنه که میلیون ها خانم در افغانستان یا در جاهای دیگه خواب باشن یا مثلا اینا در مثلا شبکه‌های اجتماعی سرگردان باشن یا در مجالس عروسی وقت تلف بکنن، اما شما متفاوت هستین. شما چون انگیزه دارید، شما چون راه علم و دانش انتخاب کردین، در این وبینار حاضر شدین. شما مثلا در روزهای دیگر ممکنه در درس حاضر بشین، در روزهای دیگر ممکنه مدیریت بخش‌های مختلف پیش ببرین. پس چون شما متفاوت هستین و با دیگران فرق دارین، بنابراین شما یک انسانی هستین که جایگاه شما و علم شما و توانمندی های شما نسبت به سایر زنان بیشتر هست. هی نیمه پر گلاس را نگاه بکنین، نه نیمه خالی که مثلا من حالا کار ندارم یا ما کار خود از دست دادم یا من مثلا اگر ازدواج نمیکردم ممکنه که پیشرفت میکردم. اینها افکار منفیه که در ذهن شما میایه. شما تا میتونید باید افکار منفی رو دور بکنین، اما برعکس افکار مثبت و جنبه‌های مثبت زندگی خود همیشه در مورد از او فکر بکنین. ای که شما فرد سالمی هستین، خدای نکرده مشکل مثلا جسمی ندارین، مریضی جسمی ندارین، کدام مشکل دیگری مثلا شما ندارین، نزد فامیل خود هستین، مثلا پدر مادر شما حیات دارن، همسر شما آدم خوبی هست یا انسان شایسته هست، خود شما از توانمندی هایی که دارین میتونین استفاده بکنین، میتونین مطالعه بکنین، اینترنت دارین، کامپیوتر دارین، موبایل دارین، کتاب دارین، قلم دارین، از همه مهمتر
با این قلم میتونید بنویسید خیلی از دغدغه های خود، مشکلات خود، درد دل هایی که با کسی نمیتونین بگین، مثلا بشینین بنویسین. البته متوجه باشین که گاهی وقت دست کسی دیگه نیفته که باز به شما درد سر بشه. حداقل کوشش بکنین از طریق امکانات دست داشته، وسایلی که دارین و ابزارهایی که دارین به خود اعتماد به نفس بدین و مطالعه رو فراموش نکنین. سعی کنین که در مورد رهبران زن، خب البته حتما لازم نیست که شما برین از مثلا یک کتاب فروشی کتاب بخرین، یا ممکنه کتاب ها در دسترس شما نباشه. از داخل اینترنت دانلود کنین، پی دی اف های کتاب ها موجود هست، کتاب های در مورد رهبران زن، در مورد اعتماد به نفس، در مورد خودیابی، در مورد اینکه مثلا شما چی کار بکنین که توانمندی های خود بیشتر بشناسین، ویژگی های ذاتی خود بیشتر بشناسین، قدرت تصمیم گیری خود بالاتر ببرین. ببینید تا میتونین کتاب بخونین. این کتاب ها به شما کمک میکنه که شما اعتماد به نفس بالاتری پیدا بکنین و جایگاه خود در خانواده و در جامعه تثبیت بکنین و به این شکل آدم های موفق تری باشین. خانم سعدیه صلاح گفت که معنای کلیشه رو بگید. ببینید ما در ابتدا، خب حتما شما دیرتر آمدید، ما در مورد کلیشه یا استریوتایپ صحبت کردیم و گفتیم که کلیشه یا استریوتایپ یک باور هست، یک تصویری که در ذهن افراد در یک جامعه شکل میگیره و به همه مردم عمومیت پیدا میکنه، تعمیم داده میشه. مثلا وقتی که میگن که زنان نمیتونن تصمیم بگیرن، درست، یا مثلا و این میشه به عنوان یک کلیشه که البته برمیگرده به جنسیت و کلیشه جنسیتی هست. یا مثلا وقتی که میگن مردم مثلا غرب خیلی منظم هستن، یا مثلا وقتی که میگن جوانها بی تجربه هستن. اینا کلیشه هایی هست که در یک جامعه جا میفته، رواج پیدا میکنه. حالا ممکنه مثلا مثبت باشه، ممکنه منفی باشه، فرق نمیکنه، ولی به هر حال یک واقعیت ساده شده که بدون اینکه شما مثلا در مورد از او بیاندیشین، تحقیق کنین، پژوهش بکنین، در یک جامعه جا میفته و ممکنه که در بسا موارد هم نادرست باشه. مثل بیشتر که گفتم، مثلا وقتی که میگن زنان حق ندارن که حق ندارن تحصیل کنن، یا مثلا زنان حق ندارن کار بکنن، زنان باید فقط خانه‌داری و بچه‌داری و مثلا آشپزی بکنن. اینا کلیشه های جنسیتی ساده شده و اغراق‌آمیزی هست که در یک جامعه به وجود میآید و در طول تاریخ شکل میگیره و این باور عمومی در ذهن همگی به شکل عام در واقع وجود داره و نهادینه میشه. اینها رو به نام کلیشه ما بدانیم. خانم خیراندیش گفتن که در مورد اینکه در یک مکتب تدریس دارن و برخی از دختران به شکل احساساتی هستن و به خاطر اینکه به هر حال به مدارس دینی میرن ممکنه شستشوی مغزی داده شده باشن و اونها نمیپذیرن که مرد رو وجود داره. ببینید بعضی مسائل ما باید متوجه باشیم که با چه گروهی و با چه گروه سنی ما در تماس هستیم. معمولا نوجوانان و یا دختر خانم هایی که مثلا در سن و سالهای 15 تا 20 یا حتی 22 و 25 هم قرار دارن، در طی این 10 سال نوجوانان خیلی احساساتی هستند و خیلی زود جذب گروه ها و در واقع ایدئولوژی هایی میشن که این ایدئولوژی ها هرچند ممکنه که نادرست باشه بسیار عمیقاً تاثیر میگذاره بر شخصیت اونها و اونها رو جذب میکنه. حالا ما اگر میخوایم که تاثیر این ایدئولوژی ها رو کم بکنیم در ذهن و فکر افراد، باید اونها رو تشویق بکنیم که کتاب بخونن و تشویق بکنیم که در مورد تاریخ زنان رهبر و زنانی که تاثیرگذار بودن در مثلا کل دنیا مطالعه کنن. شما شاید نتونیم به اونها بگین که مثلا مستقیما برو فلان کتاب بخون و او هم گوش نمیکنه، اما اگر در صنف خود پرزنتیشن هایی را ارائه بکنین یا خود شما یا توسط خود متعلمین شما که مثلا اینها برن پرزنتیشن هایی را آماده بکنن و بعد بیان در مورد رهبران زن یا در مورد موفقیت فردی برای یک زن یا چگونگی اعتماد به نفس یک زن یا نقش هایی که میتونه یک زن داشته باشه، در مورد اینها پرزنتیشن بدن، خودشان برن تحقیق بکنن از چند کتاب و مثلا وبسایت و اینها، بعد مطالب گردآوری بکنن و خودشان بیان پرزنتیشن بدن. با این شیوه شما میتونین به شکل غیر مستقیم بر ذهن و فکر اونها تاثیرگذار باشین و در واقع اونها رو وادار بکنید که ذهن خود تغییر بدن. ولی خب این یک چیز عام هست، یعنی در هر جامعه شما ممکنه این رو ببینید که گروه های سنی بین 14 سال یا 15 سال تا 20 سال
بسیار زیاد عمیقاً تحت تاثیر ایدئولوژی ها قرار میگیرن و این غیر قابل انکار هست. اما خانواده های اونها، معلمین اونها، مکاتب اونها و در واقع افراد مختلف باید سعی بکنن که اونها را از این دام نجات بدن که خدای نکرده اونها در این دام غرق نشن و به اونها انگیزه لازم و دانش لازم به اونها در واقع منتقل بکنن. خانم نرگس سادات در مورد استرس فکر میکنم پرسان کردن که من قبلا در صحبت هایی که کردم و سوالی که خانم نورزی پرسان کردن و گفتم که در مورد استرس چه کار باید بکنن و چه قسم مدیریت بکنن، یا مثلا در جلوی آینه شروع کنیم به صحبت کردن. در یک پیشنهاد دیگری که دارم این هست که در همین دانشگاه شما دختر خانم هایی که صاحب نظر هستین، اهل مطالعه هستین، بعضی جلسات بگیر. مثلا در دانشکده ادبیات استاد پرواز هستن، ما یک انجمن ادبی بانور داریم که تازه تأسیس شده. در هر دانشکده شما میتونین انجمن‌های داشته باشین، انجمن‌های دانشجویی، انجمن‌هایی که برای مدیران باشه. در یک هفته یک بار دور هم جمع بشین، 5 نفر 6 نفر و بعد با هم صحبت بکنید در مورد دغدغه‌های خود، استرس‌های خود، نگرانی‌هایی که دارین، کتابی که خواندین، چیزی که یاد گرفتین و این گرد همایی‌های دوستانه و صحبت کردن در مورد اینکه کدام مثلا تصمیم بگیریم که در هر هفته یک کتاب بخونین یا چند صفحه از کتاب بخونین، بعد برای همدیگر توضیح بدیم که مثلا من از کتاب چی یاد گرفتم، تو از کتابی که خوندی چی یاد گرفتی، یکی دیگه از کتابی که خونده چی یاد گرفته. و به این شکل شما میتونید هم استرس خود کم بکنین، هم قدرت صحبت کردن و اظهار نظر خود افزایش بدین و تمرین کنین صحبت کردن و به این شکل استرس شما ناخودآگاه کم میشه بر اساس تجربه‌ای که شما در این گرد همایی‌ها میتونید به دست بیارین. و خانم بیبی اسمای عبدالی که در مورد نقش رسانه‌های اجتماعی در مورد رهبری زنان پرسان کردن که آیا این تقویت میکنه یا سرکوب میکنه. ببینید بستگی داره به حلقه‌ای که شما در رسانه‌های اجتماعی دنبال میکنید. شما چه حلقه‌ای رو دنبال میکنید؟ اگر گروهی از مثلا در اینستاگرام شما زنان اینفلوئنسر زیادی رو دارین که اینها به خاطر آرایش و نمیدونم مثلا یک شال و نمیفهم مانتوی آنچنانی پوشیدن و یا مثلا شیوه های مختلف پوشش و اینها میان چیکار میکنن؟ اینا تبلیغات میکنن و تنها هدفشون جذب فالوور هست. به خاطر اینکه چیکار بکنن؟ به خاطر اینکه مثلا اینا از طریق یوتیوب یا از طریق اینستاگرام بتونن درآمدزایی بکنن. خب ما اگر حلقه‌ای که دنبال میکنیم در شبکه‌های اجتماعی، چه در فیسبوک چه در اینستاگرام، چنین حلقه هایی باشه، ممکن هست که ضرر بکنیم. یا مثلا حلقه هایی که خود از اونها ایدئولوژی های ضد زن دارن، زن ستیزانه دارن و همیشه یک زن میکوبن. دوستان یا شما چون دوستان خود حلقه دوستان خود در شبکه‌های اجتماعی خود شما انتخاب میکنن، درسته؟ ممکن هست که 10 نفر 15 نفر یا 20 نفر کسایی باشن که اینها همه ضد زن باشن، همه مخالف تحصیل زن باشن. خب طبیعتا شما از اینا تاثیر میپذیرید دیگه، درست است؟ اما اگر شما این حلقه را آگاهانه انتخاب بکنید، یک موضوعی که بسیار مهم هست این است که شما در فیسبوک، اینستاگرام و هر شبکه اجتماعی دیگری که هستین سعی بکنید با کسانی فرند باشین یا کسانی را در حلقه دوستان خود داشته باشین که از اونها چیزی یاد بگیرید، نه اینکه مثلا البته چیزهای منفی باشه یا مثلا تاثیرهای منفی از اونها بپذیرید. اگر میبینید کسی ضد زن هست، کسی مثلا تبلیغات منفی داره انجام میده یا شستشوی مغزی داره میده افراد، اصلا ریپورتش بکنید، اون رو بلاک بکنید، اصلا نیازی نیست که با او فرند باشین. شما سعی بکنید که با مثلا دانشجویان، دانشپژوهان، اساتید، دوستانی که اونها صاحب نظر هستند، صاحب دیدگاهی هستند و از اونها چیزی میآموزید، با اونها مراوده داشته باشید در شبکه‌های اجتماعی. هر کسی که به شما ریکوست داد عاجل قبول نکنید، انتخاب کنید. من از سال 2009 بود فکر میکنم که برای خود فیسبوک ساختم. تا به حال ممکن روزانه صدها ریکوست بر من بیاد، ولی من تنها درخواست افرادی رو قبول میکنم که یا میشناسم یا با اونها مثلا دوست مشترک دارم و یا ای که وقتی که حتی فرند هم میشم میبینم که پست های از اونها رو میبینم، مثلا اگر پست های خوبی باشه خب هستم با اونها. اگر که ببینم که اونا آدمای مثلا
نرمال نیستن یا آدم های هستن که مغرضانه بحث ها را دنبال میکنن یا تعصبات دینی، قومی، زبانی و اینها رو دامن میزنن، من اونها رو آنفالو میکنم. چه نیازی هست که من از اونها تاثیر بپذیرم و یا مثلا اونها رو در حلقه دوستان خود نگه دارم؟ ببینید شما وقتی که این حلقه دوستان خود انتخاب بکنید، مطمئناً اگر این حلقه اندیشمندان، متفکران باشن، این در مورد زنان ایدئولوژی رهبری زنان تقویت میکنه. اما اگر افرادی باشن که برخلاف این مسئله کار بکنن و موضوعات دیگری رو عنوان بکنن، خب طبیعی هست که اینا سرکوب میکنن و تاثیر منفی میگذارن، تقویت نمیکنن رهبری زنانه. پس شما باید بدانید که کدام حلقه رو دنبال میکنید و با چه کسانی سر و کار دارید. این بحثی بود که موضوعاتی بود که من به نظرم رسید و پاسخ دادم. امیدوارم که دوستان پاسخهای خود گرفته باشن. اگر سوال دیگری هست در خدمت هست. ممنون شما جناب معاون صاحب عزیز بابت پاسخهای خیلی خوبتان. خب سوال بعدی رو می داشته باشیم از بانو سریا جان علیم، همکار خیلی خوب ما. بفرمایید بانو علیم عزیز. اجازه مننه اجیره جانی سینوبت مراکی. استاد جان، ما یک سوال داشتیم از شما که بعد از اینکه مثال یعنی مکتب و پوهنتون همه بسته شدن و ما یعنی طریق آنلاین حال درس میخوانیم، اما مثال جذبه که داشتیم که مثال حضور میرفتیم و بعد از مثال سالها دخترها هستن که حال خبر میشن یا جاین میشن، مثل خود ما که ما 2 سال بعد جاین شدیم و پوهنتون آنلاین هستیم. ما چطور میتونیم که امو جذبه و انرژی را پس مثال در وجود خود پیدا کنیم و باز بتوانیم که مثل امو انرژی درسای خود بخوانیم؟ یعنی طبعا استاد جان، ما خودم در مکتب اول نمره صنف بودم و در کنکورم بلندترین نمره گرفته بودم، ولی حالی که مثال کتاب میبینم 15 دقیقه بخونم استاد یک رقم سرم درد میگیره. ما و حوصله عالی ندارم مثل که قبلا داشتم. اگر شما یک طریقه بر ما بگوین استاد جان. تشکر. ممنون از بانو علیم عزیز. خب سوال بعدی رو از بانو صدیقه رجبی می داشته باشیم. بانو رجبی عزیز بفرمایید. عرض سلام و درود خدمت همه حضار گرامی. امیدوارم که همگیتان خوب صحتمند باشین و جا تشکری ویژه بکنم از استاد محترم که واقعا یک وبینار خیلی عالی را این شب ارائه کردن. و یک سوال داشتم استاد که چگونه میتوانیم ترس از انتقاد دیگران که در مورد صحبتمان در خود مهار بکنیم، چون بعضی های مشکل داره با وجودی که میدونه امی صحبت ما یا امی بحث ما کاملا منطقی است و ترس از انتقاد از بیان فرار میکنه و یا هم اگر بیان بکنه چون این ترس در وجودشان است و بحث به صورت واضح بیان نمیتونه این بحث. تشکر بازم. ممنون شما. ممنون از بانو رجبی عزیز. خب سوال بعدی رو می داشته باشیم از بانو شمیل محمدی. خدا کنه اشتباه نگفته باشم. بفرمایید بانو محمدی عزیز. سلام خدمت شما. امیدوارم که همگی خوب و خوش باشین. اسمم شمایله. تا حد درست گفتین. سوال من اینه که استاد گرامی خیلی میبخشین به اول وبینار نبودم چون داخل آشپزخانه بودم غذا درست میکردم، آخرات تونستم جوین بشم. فقط همین میگم که از بخش اینستاگرام که گفتین یاد آمد که بپرسم. استاد من فقط اکانت اینستاگرام دارم، فیسبوک ندارم. داخل اکانت اینستاگرام هم هیچ فالوور ندارم، ریکوست هم قبول نمیکنم، فقط یک 200 تای فالوینگ دارم، اونم روانشناسی اینایه. فقط همین میگم که حتی یک دوستم ندارم. نمیفهم چرا قسمی شده. من 22 سال سن منه، به هیچ کس اعتماد نمیتونم، با هیچ کس بیرون نمیرم، حتی با خانواده خودم. نمیفهم چرا قسمی شدم، ولی خیلی میترسم که اگه همه قسمی ادامه بدم تا آخر عمر خود تنها نباشم. با دوستا خو حتی نمیخوایم اونا رو ببینم. یک اشتباهات از اونا دیدم، نمیتونم آدم رو ببخشم. فقط همین میگم چرا نمیتونم آدم رو ببخشم. اگه می جواب بدین خیلی خوش میشم. ممنون از شما بانو محمدی عزیز. خب عزیزا سوالاتتان به شکل کوتاه‌تر بپرسین تا یک وقت به همه بانه. خب بانو عزیزه شجاع بفرمایید.
سلام عرض ادب دارم خدمت رئیس معزز، معاون صاحب عزیز و اساتید گرانقدر و همچنین همه مسئولین پورتلاش. امیدوارم که همگی خوب و صحتمند باشین. سوال من راجع به این بود که استاد فرمودن که شما تا میتوانید کتاب بخوانید و اینکه من خیلی اهل مطالعه کتاب خوندنم، واقعا خیلی زیاد کتاب میخونم، اما این کتابی که من میخونم بعد اصلا نمیتونم چیزایی که آموختم به تصویر بکشم، یا بهتر بگم که نمیتونم اونا رو به رو قلم بیارم، یا اینکه نمیتونم در مورد اونا صحبت کنم. میخواستم بپرسم که چی کاری ما باید انجام بدم که کتابی که میخونم همون خوندنی که انجام دادم موثر باشه. خیلی ممنون از شما. ممنون از شما بانو شجاع. خب سوال بعدی رو میگیریم از بانو شبانه تلاش. بفرمایید بانو تلاش عزیز. سلام بر شما، انشاءالله که خوب و صحتمند باشین. همچنان سلام خدمت جناب رئیس صاحب و همچنان معاون صاحب و تمامی عزیزانی که هستن. قبل از اینکه مسئله بپرسم، اولین وبیناری هست که من اشتراک داشتم و واقعا لذت بردم و خیلی چیزا آموختم، خیلی خوش شدم و محصل بخش دانشکده هستم. بعد از 2 سال راه پیدا کردم و خیلی خوش هستم که از همچون فرصت من استفاده کردم و همچون شرایط شما فراهم ساختین و یک چیزی است که واقعا ما خیلی ازش راضی هست. سوال ما این است که ما در پهلوی از که تازه بخیر بخش ژورنالیسم آغاز میکنم و در یکی از رسانه هایی که از طرف کشور آلمان ای به نشر میرسه، ما اونجا خبرنگار هستم. حالا من پسند میکردم چون ما با بخش خبرنگاری و بخش خبر اینا خیلی علاقه مندی و میخوایم که در بخش اینا آموزش های مثلا بیشتر و اینا باشه. همین سوال از یک عزیز دیگه ما بود که امو زمانی که ما وارد ازی میشیم یا مثلا عملا انجام میدیم، امو انرژی و حال حوال کلا دیگه نمی باشه، یا مثلا حالا که من خیلی زحمت کشیدم مثلا که فعلا باید درس شروع بکنیم و همچنان امو جایی که ما فعلا وظیفه دارم و تازه شروع کردیم، یک خستگی مثلا ایجاد میشه یا یک حالتی که مثلا علاقمندی نمی داشته باشیم و میره باز انشالله که بر ما واضح بسازن. خوش میشه. ممنون از بانو تلاش عزیز. خب سوال بعدی رو می داشته باشیم از بانو قدسیه محمدی و بعد از او همچنان اگر معاون صاحب موافق باشه میپردازیم به پاسخ. بانو محمدی عزیز بفرمایید. بانو قدسیه محمدی اگر صدای ما را دارین بفرمایید سوالتان را. خب فکر کنم مشکل اینترنتی دارن چون چند بار دست خود بلند کردن و دوباره خارج شدن از جلسه. همیشه سوالتان را در چت باکس بنویسین و انشالله جناب معاون صاحب پاسخ میدن. جناب معاون صاحب عزیز بفرمایید. تشکر از سوالاتی که عزیزای ما مطرح کردن. خب خانم حلیم که گفتن جذبه و انرژی چگونه پیدا میتونه بکنه، 3 نفر تقریبا مشابه پرسان کردن، خانم حلیم، خانم شمایل محمدی و خانم شبانه تلاش. اینکه به هر حال ممکنه که علائمی از افسردگی شما داشته باشین. خب کاش معاون صاحب زمانی می بودن. خانم زمانی در قسمت بحث‌های روانشناسی خب وارد هستن و اینکه کلینیک مشاوره هم دارن در دانشکده روانشناسی. خوب است که شما یک درخواست مثلا بکنین از خانم زمانی که اگر امکانش هست، اونها استادای مشاوره دارن و کلینیک مشاوره هم دارن، میتونین شما وقت بگیرین و از کلینیک مشاوره اونها مشاوره های در واقع روانشناسیانه بگیرین. این بسیار میتونه که کمک کننده باشه. ببینید من قبلا هم بعضی موضوعات گفتم، امروز دوباره اشاره میکنم، حالا دوباره اشاره میکنم. یک موضوعی که به هر حال اتفاق افتاد در داخل افغانستان در حکومت و خانه نشینی زنها، این باعث شد که یک مقدار انرژی خود زنها از دست بدن، یا که خانه نشین بشن، یا که به نوعی افسردگی یا در واقع استرس و اضطراب روانی ها دست بده. ببینید ما در قسمت این موضوعات نیاز داریم که از لحاظ روحی و روانی خود تقویت کنیم. یعنی
اولین شخصی که به ما کمک میکنه خود ما هستیم. هیچ کسی دیگری، نه پدر، نه مادر، نه خواهر و برادر، نه فرزند، نه شوهر، نه مثلا دوست، کسی نمیتونه به ما کمک بکنه تا اینکه خود ما تصمیم بگیریم که به خود کمک بکنیم. حالا چه قسم خود کمک بکنیم؟ چند مرحله داره. مرحله اول این هست که ما از لحاظ جسمی به خود رسیدگی بکنیم. مثلا غذای خوب و سالم بخوریم. اگر ما غذای درست نمیخوریم، مغز ما درست کار کرده نمیتونه، روح و روان ما خسته هست. اگر ما آب کافی در طی روز نمی نوشیم، خب طبیعی هست که بدن ما کم آب میشه و ما احساس خستگی میکنیم. اگر ما شب خواب خوب نداریم، ما به خاطر این هست که خب ممکنه که چون غذای سالم نخوردیم، چون مثلا درست به جسم خود درست نتونیم برسیم، ممکن هست که اختلالات در خواب ما و در جسم ما رخ بده. چند راه حلی که وجود داره این هست که شما بیاید یک سبک زندگی جدیدی برای خود توصیف بکنید. یعنی اول باید تصمیم بگیرید. تصمیم گیری خیلی مهم هست. من گفتم یکی از مهمترین روش ها یا راه های مدیریتی و رهبری هست که شما رهبران خوبی باشید و بتونید از عهده مدیریت و رهبری خودتان بر بیایید. اگر شما مدیرانی باشید که اداره بکنید، میتونید شما آدم موفقی باشید. از اداره کردن خود یعنی که شما یک لباس جدید یا یک سبک زندگی جدیدی برای خود توصیف بکنید. حالا این سبک زندگی جدید چی هست؟ مثلا خوردن بیش از حد، یک مقدار مطالعه بکنید در مورد غذاها و در مورد تاثیر از اونها در جسم و روان انسان. مثلا خوردن بیش از حد شکر یا شیرینیجات، این باعث خستگی مفرط بدن میشه. شما اگر مثلا صبح که میخیزین از خواب، شما همیشه چیزی مثلا پنیری یا مربایی یا مثلا عسل همراه با مسکه چیزا بخورید، خب طبیعی هست که صبح وقتی که شما بلند میشین و از خواب و وقتی که صبحانه به عنوان یا چای صبح، مثلا بعضیا عادت دارن چای شیرین میخورن همراه با پنیر، نه، این خود شیرینی خوردن باعث میشه که مغز انسان یک مقدار مختل بشه یا مغز انسان تنبل بشه. در عوض شما میتونید مثلا در عوض خوردن کربوهیدرات یا مواد شیرینی جات یا مثلا چیزهایی که شیرین هست، نان بیش از حد خوردن. خود همین نان چون یک مقدار کربوهیدرات زیادی داره، این باعث میشه که ذهن و مغز تنبل بشه. به جای از این مثلا شما یک دانه یا 2 دانه تخم مرغ که مثلا حالا به هر شیوی که میخورین، اگر او رو نیمرو میکنین، اگر مثلا او رو جوش میدین، اگر او رو مثلا به شکل آملت جور میکنین، او رو جور بکنین، صبحانه به شکل صبحانه او رو نوش جان بکنین. به خاطر از اینکه خوردن تخم مرغ مملو از پروتئین هست و این پروتئین باعث میشه که شما مغز شما، فکر شما و جسم شما شاداب بشه در اول صبح. ببینید هر چیزی به موضوعات دیگر و به چیزهای دیگر ربط داره. اگر ما روح ما خسته هست، به جسم ما بستگی داره. اگر جسم ما خسته هست، به غذای ما ربط داره. پس ما اول باید غذای خود اصلاح بکنیم از طریق اصلاح کردن خورد و خوراک و خواب ما. بعضی ها عادت دارن که مثلا زیاد 2 ساعت میخوابن، بعد شب دیر میخوابن، شب خواب ندارن، صبحم دیر از خواب بیدار میشن. ببین خود این سیستم خواب و بیداری باعث میشه که ما شب و روز ما گم بشه. مثلا بعضی ساعت 2 بجه 3 بجه شب بیدار هستن. از ساعت 1 شب یا 12 شب تا ساعت 3 صبح مغز فعالیت میکنه و خود رفرش میکنه. یعنی سلول های مغزی خود باز تولید میکنن. این باز تولید کردن سلول های مغزی باید در مکان و زمانش اتفاق بیفته. باید در شب اتفاق بیفته، باید در زمان خواب اتفاق بیفته. شما اگر این مدت زمان بیدار باشین، مغز نمیتونه فعالیت خود از سر بگیره. پس متوجه این مسئله باشین که شما چه چیزی میخورید، چه چیزی مصرف میکنید. یا مثلا غذاهایی که پر از چربی هست، گوشت هست، شور هست و غذاهای ما افغانان خب معمولا ادویجات و نمیفهم روغن و اینا زیاد داره، خصوصا آبولی‌های بسیار چرب و مثلا خوشمزه که پخته میکنیم معمولا اینا بسیار چرب است. شب اگر شما اینا رو میخورین یا نوش جان میکنین، خب این باعث میشه که معده شما یک حجم بسیار عظیمی از غذا را در خود انبار بکنه و وقتی که شما به خواب میرین شب، این نمیتونه پروسس بشه، نمیتونه در مرحله تولید انرژی قرار بگیره و در نتیجه مصرف بیش از حد کربوهیدرات ها و مصرف بیش از حد شیرینی، جاد و نشاسته و مواد قندی، برنج، نان
و گندم، اینها باعث میشه که روز به روز وزن ما زیادتر بشه، روی چاقی تاثیر بگذاره. حالا موضوع از رهبری رفت به سراغ موضوعات صحی و طبی. من معذرت میخوام اگه دکتر صاحب اینجا باشن و من دخالت میکنم، ولی من باید از تجربه خود باز هم بر شما میگم، به خاطر ازی که باز من یک تجربه دارم بر شما میگم. من زمانی که 2 سال قبل در فرانسه رفتیم، یک مقدار حس کردم که وزن من داره بالا میره و من مصرف کربوهیدرات ها رو پایین آوردم، یعنی سبک زندگی خود تغییر دادم. خیلی تونستم موفق باشم، یعنی تقریبا 8 کیلو تا 10 کیلو من وزن خودم تونستم کم بکنم بدون اینکه من یک رژیم غذایی خاصی بگیرم. فقط مصرف شکر و کربوهیدرات و برنج و مثلا نان کم کردم. به جای از چی میخورین؟ به جای از سبزیجات بخورین، در کنار از پروتئین بخورین. سبزیجات و پروتئین ها یک بخش عظیم از انرژی جسم در واقع تأمین میکنن. پس شما اگر سبزیجات مثلا مثل اسپناج که زیاد و فراوان هم هست، مثلا انواع کاهو، کلمبر، خیار، بانجان رومی و موضوعات از این دست، به خصوص سبزیجات برگ سبز مصرف بکنین، اینا باعث میشه که انرژی شما زیاد بشه و پروتئین بیشتر شما از طریق سبزیجات به دست بیارید. در کنار از این پروتئین گوشت هم مصرف بکنین. حالا گوشت باید به شکل منظم تنظیم بشه. معمولا میگن که ماهی و مرغ بهتر هست از گوشت سرخ کرده، ولی گوشت سرخ و گوشت مثلا گوسفند و گوشت گاو هم مشکلی نیست اگر به اندازهش مصرف بشه، بیش از حد نباشه. به یک اندازه از پروتئین ها و سبزیجات شما مصرف کنین. اما دوباره تکرار میکنم، ارزان ترین پروتئین تخم مرغ هست که هم ارزان هست و هم در دسترس همه ما و شما هست. شما میتونید از این پروتئین انواع و اقسام غذاها رو جور بکنین. مثلا شما میتونید صبحانه بخورین، صبحانه آماده بکنین، میتونید انواع کوکو، نمیفهم انواع غذاها رو با تخم جور بکنین و این خودش به شما یک انرژی خاص میده. پس اولین گام تغییر سبک انرژی هست، سبک غذایی هست. شما اگر سبک غذای خود تغییر بده، زمان خواب خود تغییر بده و در مرحله سوم فعالیت های فیزیکی و بدنی خود تغییر بدین. شب غذای سنگین نخورین، غذای چرب نخورین، کمتر بخورین، به جای از اون سبزیجات مصرف بکنین، پروتئین های لازم به بدن برسانین. خود به خود میبینین که فکر شما، ذهن شما از این حالت خستگی و از این حالتی که جمود و خمود باشه و افسردگی شه نجات پیدا میکنه. در کنار از این مصرف آب بسیار مهم هست که شما حداقل مثلا روزی 2 لیتر آب باید مصرف بکنین. اگر کمتر میخورین، چای میخورین. حالا از انواع مثلا گیاهایی که در افغانستان یافت میشه، مثلا بابونه و مثلا رزماری و ببخشید چی بود، بادیان و اینها رو مثلا میتونه شما دم بکنین و از اینها مصرف بکنین که بسیار میتونه به صحت شما تاثیرگذار باشه. و عوضی که چای مثلا تیره بخورین، چای خود کم رنگ بخورین، اگر میتونین و در دسترس دارین حداقل روز 1 پیاله کافه یا مثلا قهوه بخورین همراه با شیر بدون اینکه رو شیرین بکنین. این میتونه بر سلامتی شما و بر مغز شما تاثیرگذار باشه. این موضوعاتی هست که شما اول باید سبک زندگی خود تغییر بدین. بعد از اینکه سبک زندگی خود تغییر دادین، مرحله دوم خواندن کتاب‌ها و حلقه دوستان شما هست که شما باید مثلا در خانواده اگر افرادی هستن که مخل آسایش شما هستن از اونها دوری بکنید. اگر در فضای مجازی بین دوستان، بین اقوام کسانی هستن که شما را آزار میدن با مثلا زخم زبانها، با صحبت‌هایی که ممکنه بکنن، شما از اونها دوری بکنید. سعی بکنید که با اونها مراوده نداشته باشین، در عوض حلقه دوستانی را انتخاب بکنید که اونها به شما تاثیر مثبت میگذارن. مثلا برخی ویدیوهای روان درمانی در اینترنت وجود داره که شما میتونید از اونها استفاده بکنید برای مقابله با استرس، مقابله با افسردگی، مقابله مثلا با اینکه اعتماد به نفس ما کم باشه چیکار باید بکنیم. اینا بعضی چیزا هست که اگر هم در فضای مجازی هستین و مثلا در فضای مجازی شما در فیسبوک، در اینترنت و اینها میخواین وقت خود صرف بکنین، این وقت صرف در واقع یادگیری بکنین، نه اینکه وقت شما تلف بشه. یا راه ساده تر، چیزی که من پیشتر عرض کردم خدمت شما، 4-5 دوستی که هستین با همدیگر میتونین جلساتی داشته باشین، کتاب بخونین، شعر بخونین، نوشته های خود شریک بکنین، بنویسید درد دل های خود، دغدغه های خود، مثلا اینکه از چه چیزی میترسین، چه چیزی رو دوست دارین، در آینده میخواین چیکار بکنین، کدام کتاب ها رو خواندین، اینها رو برای خود نوت بگیرید. یک کتابچه خردی داشته باشین روزانه، مثلا هر اتفاقی که میفته در داخل بنویسید. این باعث میشه که تخلیه بشه
او افسردگی، او حالتهای مثلا بسته و یک سری ناراحتی هایی که شما دارین، این تخلیه میشه از وجود شما وقتی که شما روی قلم و روی کاغذ اینها رو نوشته بکنین. اینا موضوعاتی هست که شما میتونید کم کم شروع بکنین. مثلا از همین امشب یا از همین فردا شما شروع کنین. اول سبک زندگی و سبک غذایی خود تغییر بدین. دوم ورزش بکنین. حالا اگر نمیتونین به بیرون برین ورزش بکنین، در خانه بعضی حرکات کششی، نرمش هایی که مثلا شما میتونین انجام بدین، پیاده روی هایی که میتونین انجام بدین در مثلا فضاهای سبز، در پارک ها برین یک نیم ساعت پیاده روی بکنین همراه با یک دوست، یک مثلا خواهر، برادری که انمو حالت در واقع اکتیو بودن جسم شما یک دفعه فراهم بشه. و مرحله سوم هم گفتیم که برای روح روان خود کار بکنین، فعالیت بکنین، کتاب بخونین، حلقه دوستان خود خوب انتخاب بکنین، از کسانی که شما رو آزار میدن دور باشین و کم کم. حالا یک دوست ما که گفته بود من اصلا نمیتونم به هیچ کسی اعتماد بکنم، خانم عزیزه شجاع و خانم شمایل ببخشید گفته بود که من نمیتونم به هیچ کسی اعتماد بکنم، نمیتونم مثلا حلقه دوستان من 22 سال سن دارم. من مثلا یک حالتهای از افسردگی خود شریک ساخته بودن که گفته بودن که مثلا دوستان خود نمیتونه ببخشه. ببینید اگر کسایی بودن که واقعا شما را اذیت کردن و خیلی به حق شما جفای آنچنانی کردن که شما به هیچ اونا نمیتونین ببخشین، خب دوستان دیگری برای خود انتخاب کنید. ولی این رقم نباشه که شما کاملا حالت ایزوله یا منزوی رو به خود بگیرین که به هیچ عنوان با کسی ارتباط نداشته باشین. سعی بکنین که ارتباطات خود حداقل با بخش مثلا کلینیک روانشناسی ما در دانشگاه آنلاین داریم همراه با معاون زمانی، اگر فکر میکنین که ممکن هست که مثلا با من راحت باشین، میتونین با من صحبت بکنین، مشکل نداره، شماره ما در گروه ها هست. اگر دوست داشته باشین و میتونم همراه شما صحبت بکنم که کم کم خود از این وضعیت نجات بدین و به توانمندی های خود فکر بکنین. توانمندی های شما ببخشید بسیار مهم هست که شما به توانمندی های خود ارزش بدین و در واقع به خود باور داشته باشین، اعتماد به نفس بالایی داشته باشین. ببینین که شما انسان سالمی هستین، انسان شایسته هستین، انسان هستین که به دنبال علم هستین، اهل مطالعه هستین، دوستان خود شما انتخاب میکنین. اینا چیزهایی هست که به شما کمک میکنه شما بتونین در مقابل این مشکلات مبارزه بکنین. دوستی پرسان کردن که ترس از انتقاد دیگران چه قسم در خود مهار بکنین. ببینید هیچ وقت نترسین، اشکالی نداره اگر که نظر شما حتی اشتباه باشه. نیازی نیست که شما بترسین و فکر بکنین که خب ممکنه مثلا اشتباه بکنه یا نظر خوبی نداشته باشه. نه، مشکلی نداره. اگر شما نظر شما حتی اشتباه هم باشه، از ابراز او و از اینکه بیان بکنین هیچ وقت هراس نداشته باشین. سعی کنین نظر خود ارائه بکنین در هر جایی که هست، مشکل نیست، ولی نظر خود با فکر ارائه بکنین. یعنی اول خوب فکر بکنین در مورد از اون، بعد صحبت بکنین. اگر خوب فکر کردین و بعد صحبت کردین، مطمئن باشین که شما اگر نظر شما حتی اشتباه هم باشه، حالا کسی که شما رو خدای نکرده به دار نمیزنه که بگه مثلا چرا نظر اشتباه دادی. خیلی هیچ مشکلی نداره. بگذارید که حتی نظر اشتباه هم اگر داشتید ابراز بکنید، مشکلی نیست. ولی در صدد به کرسی نشستن حرف خود نباشین. اگر حتی اشتباه هم باشه بگین الا بالله می گپی که من میزنم باید همین گپ شود، مثلا همین باید عملی شود. این کارو نکنید. شما فقط و فقط ابراز نظر بکنین، نظرات دیگران رو هم گوش بکنین و ببینید که بین نظر شما با نظر دیگران چه تفاوت‌هایی وجود داره و بعد خوب فکر بکنید ببینید که نظر شما بهتر بود یا نظر دیگران، بر مبنای فکر و تعقل و خرد. دوستی پرسان کردن که عزیزه شجاع گفت که اهل مطالعه هستم، کتاب خواندن دوست دارم ولی نمیتونم در مورد کتابی که مثلا خواندم صحبت بکنم. ببینید کتاب خواندن از خود روش و اصولی داره. مثلا ما وقتی که یک کتاب میخوایم بخوانیم اول باید برنامه‌ریزی بکنیم که ما برای هر قسمت یا هر مدت زمانی که میخوایم کتاب بخونیم چند ساعت چند صفحه باید بخونیم. 1 صفحه، 2 صفحه، 5 صفحه یا 10 صفحه.
بعد کتاب خواندن از خود زمان داره. مثلا شب قبل از خواب، صبح زود وقتی که بیدار میشین، چاشت، یک زمان مشخصی رو برای مطالعه اختصاص بدین. این رقم نباشه که هر وقت که بیکار شدین کتاب بردارین و بخونین. نه، که کارهای دیگر خود که منظم میکنین در کنار از اون ساعت مطالعه شما باید مشخص باشه، به خاطر اینکه ذهن آماده باشه برای اون ساعت. مثلا وقتی شما خیلی خسته هستین و میخواین به خواب برین، اگه کتاب باز کنین و یک صفحه نخوانده شما رو خواب ببره، این کتاب خواندن به درد شما نمیخوره. بعد همیشه یک قلم، پنسل همراه شما باشه. زمانی که کتاب میخوانین جاهای مهمش زیرش خط بکشین که مثلا از کجاها شما میتونین استفاده بکنین. بعضی نکات مهم یا مثلا صحبت‌های خوب و جالبی که هست زیرش خط بکشین. اینا همون رو که مثلا زیرش خط میکشین یا یک سادسه‌ای پلوش میمانین، باعث میشه که مثلا چند وقت بعد هم وقتی که کتاب باز میکنین چیکار بکنین؟ کتاب باز بکنین و ببینین که مثلا نمو جاهایی که شما قبلا نشانی کردین هست و بعد از او استفاده بکنین، بخونین، دوباره او رو رفرش بکنین. هر کتابی که میخوانین وقتی که تمام شد، همون جاهایی که زیرش خط کشیدین یک بار مرور بکنین، بعد ببینید که او قسمت ها به چه درد شما میخوره. بعضی جاهایش میتونین حتی یادداشت بگیرید یا در مورد از او فکر بکنین که مثلا منظور این کتاب از این بحث چی بوده. و نکته که مهم هست اینه که کتابی که انتخاب میکنید خیلی باید تاثیرگذار باشه، عمیق باشه. مثلا بعضی کتاب ها از شما چند صفحه میخوانید میبینید که هیچ تأثیری نمیگذاره به زندگی شما، چیزای چرت و پرت و مزخرفی، چون هر کسی آمده کتاب نوشته کرده. بعضی چیزها مثلا چرندیات هست، واقعا نیازی نیست که شما اون کتاب تا آخر حتما بخونید، اون کتاب نخونید. اما کتاب هایی که در مورد زندگی، در مورد اعتماد به نفس، در مورد رازهای موفقیت، در مورد تجربیات زنان موفق، در مورد مثلا برنامه‌ریزی کردن در زندگی، در مورد هر موضوعی که دوست دارین و علاقه‌مند هستین، بیشتر کتاب‌های انگیزشی رو سعی کنین که بخونین و اون کتاب‌ها رو برای خود خلاصه بکنین و سادسه‌ای بگذارین پلوش که مثلا در وقتی که نیاز شد باز از او استفاده کنین. و دوباره تکرار میکنم، حلقه دوستانی که دارین 4 نفر 5 نفر به شکل مجازی با هم دیگر بشینید در مورد کتاب‌هایی که خواندین صحبت بکنید تا بتونید در مورد اونها اظهار نظر بکنید و صحبت بکنید. حتی ممکنه که شما انتقاد بکنید، مثلا بعضی موضوعات کتاب شما دوست ندارین یا میفهمین که تجربه شما چیز دیگر نشان میده یا نظر دارین مثلا فکر میکنید که او اشتباه هست، هیچ مشکلی نداره. نباید شما کتابی که میخوانید 100% او رو قبول بکنید و فکر بکنید که 100% این کتاب به نویسنده کتاب مثلا فرشته هست یا ملک هست یا که پیامبر هست، هر چیزی که گفته عین حقیقت هست. نه، شما سعی بکنید که انتقاد بکنید حتی از کتابی که خواندین. کدام نکات به نظر شما خوب است، درست است، کدام نکات ممکنه که نکات نادرستی باشه. و دیگه فکر میکنم که همه موضوعات رو صحبت کردیم. اگر که صحبت دیگری باشه، کامنت یا نظر دیگری باشه میشه. محاسب به سوال یک مسئله که تازه به ویبینار آمده بود، من کمی انگیزه برش بده که بازار بشه به ویبینار هم بیاش نو شروع کار ژورنالیستی هم کرده. گفت که دالمان من کار میکنم با یک رسانه، گفت که او علاقه خاصی را به خاطر از این ندارم. فکر کنم آخرین سوال از اونا بود. بله بله. ببینید من یادم هست رئیس صاحب زمانی که ما محصل شده بودیم، استاد سروری یادشان بخیر استاد ما بودن، میگفتن که خود ژورنالیسم از کلمه به نام ژورنال گرفته شده و ژورنال به معنای دفترچه یا کتابچه یادداشت‌های روزانه است و بر ما توصیه کردن که من هیچ وقتی گپشان یادم نمیره که یک کتابچه داشته باشیم و خاطرات روزمره خود شروع کنیم به نوشته کردن. در مرحله اول ممکنه که مثلا این خاطرات خیلی به نظر ما و شما جالب نه، یک چیزی رو مثلا یک اتفاق افتاده شما بنویسید ولی مطمئن باشین نویسنده های موفق و کسانی که امروز به یک جایگاه رسیدن کتاب چاپ کردن خاطرات خود می نویسن. شما مثلا دیدین میشل اوباما به عنوان خانم اول رئیس جمهور سابق امریکا یک کتاب نوشته کرده به نام بیکامینگ یا شدن و از تجربیات خود در قبل از ازدواج با آقای باراک اوباما رئیس جمهور امریکا نوشته کرده، از دوران تحصیل خود نوشته، از بعد از ازدواج خود نوشته، از دوران ریاست جمهوری و کارهایی کرده نوشته و یک کتاب خیلی جالبی هست با وجودی که کتاب خاطرات هست. یا مثلا من کتاب خاطرات
آقای اسپانتا روایتی از درون یک دفعه در هرات رونمایی شد و من نقد کردم کتاب آقای اسپانتا، در 2 جلد نوشته شده. برای من جالب بود حوادثی که در افغانستان اتفاق افتاده بود. یا مثلا کتاب فرستاده که آقای خلیلزاد نوشته کرده. خیلی های دیگه هستن در دنیا کتاب های از خاطرات خود نوشته کردن که چه اتفاق افتاده در دوران های سیاسی که بودن یا مثلا در زندگی اجتماعی اونها. میشه که شما از اینا بخونید، قلمشان، نوشتهشان، اینا چی، مثلا همینا از اینمی یادداشت هایی که من پیشتر عرض کردم خدمت شما، یادداشت های خیلی کوچک روزمره که نوشتن در زندگی من امروز چه اتفاق افتاد شروع شد و زمان دیدیم که اینها همگی تدوین شد، دستبندی شد، ادیت شد، با یک بیان شیوا و ادبیات قوی به یک کتاب تبدیل شد و نشر شد و به بازارهای جهانی راه پیدا کرد. ببینید همه از یک قدم کوچک شروع میکنن و شما هم اگر تازه به ژورنالیسم پیوستی، تازه میخواهید که کار ژورنالیستی رو شروع بکنید، تازه مثلا کار خبرنگاری رو میخواهید شروع کنید و نمیفهمی از کجا باید شروع کنید، از نوشتن یادداشت‌های روزمره خود شروع بکنید. حالا تنها به رشته ژورنالیسم نه، به همه رشته‌ها من توصیه میکنم. هر کدام از شما ممکنه که یک میشل اوباما آینده باشین و یک کتاب چاپ بکنید. اگر این کار رو شروع بکنین مطمئن باشین آدم‌های موفقی هستین. و بعد عزیزی که مثلا میخواد که کار خبرنگاری بکنه، اگر در جامعه افغانستان فعلا کاری نیست برای خبرنگاری، در همین دانشگاه شما شروع بکنین، گزارش‌های دانشگاه رو بنویسین، ادیت بکنین، در صفحات اجتماعی نشر بکنین. خود یک کار ژورنالیستی است، نوشتن گزارش، نوشتن مثلا یک فکت. اصلا برید در بین دانشجوهای دانشگاه آنلاین زن از خانم‌ها مصاحبه بگیرید. چرا آمدن به دانشگاه آنلاین زن؟ با آمدن به دانشگاه آنلاین زن چه تحولی در زندگیشان اتفاق افتاده؟ قبلا چگونه بودن، حالا چگونه شدن؟ این تحولات در قالب یک گفتگو شما سوال بپرسین، اونا جواب بدن، در قالب یک گفتگو، در قالب یک گزارش در وبسایت دانشگاه آنلاین زن ما برای شما نشر میکنیم. بخش نشرات ما در خدمت هست، هیچ مشکلی نیست. از اینجاها میتونین شما شروع بکنین دردهای زنان افغان، تغییرات زنان افغانستان، استفاده از ابزارهای مجازی، استفاده از دانشگاه آنلاین زن برای بهبود در واقع ارتباطات و برای بهبود ارتقای دانش و ظرفیت خود استفاده بکنید. از همین ابزارهای کوچک میشه استفاده کرد و به جایگاه‌های بالا رسید. بفرمایید رئیس. واقعا بسیار زیاد تشکر جناب منصف از سلامتی و صحبت‌های خوبتان. خسته نباشید. خدمت شما، خدمت دوتا گفتنده خیلی خوب بود. یکیش قرار از خواب ببره. به هر حال ممنون، سپاسگزارشان. تشکر. واقعا که حق مطلب ادا کردید. فقط من 2 دقیقه وقت همکارانم میگیرم چون استاد بزرگوار قرار جمع‌بندی کنه، وقت از اونم نگیرم. ببینید آنچه که منصف گفت ترکیب یا تلفیقی از تجارب و اندوخته هایی بود که آموخته بود به شکل تئوری، اما او را به شکل عملی او را پیاده کرد. و ما هم کسی که یک عمر در افغانستان زندگی کردیم، عملاً زیستیم که بودیم، همکار ما خانم ها بودن. ما خیلی با خانمایی که رهبر بودن در افغانستان یا هم حرفشان خریدار داشت، ما خیلی با او خانم‌ها رابطه تنگاتنگ داشتم، نشست و برخورد زیادی داشتیم. اولین مسئله که متاسفانه در 20 سال گذشته شکل گرفت این بود که زن اولین کاری که باید میکنین به استقلالیت اقتصادی برسانین پیش از این به استقلالیت سیاسی، اجتماعی، فرهنگی برسن. متاسفانه این محدودیت وجود داشت. دختری که همیشه دستش در جیب برادرش یا پدرش یا شوهرش باشه، او نمیتونست به شکل مستقل برای خود امور بالای امورش رهبری کنه و کل تقسیم اوقاتش مطابق با نیازمندی خودش آماده کنه. این یک محدودیت بسیار زیادی بود در افغانستان بود. و عموما در 20 سال گذشته هم شما هر چقدر زنانی که در سطح رهبری آمدن و یا هم با نمایندگی از زنان آمدن، حداقل 80% شکست‌ها رو می‌دیدین قدرت اقتصادی بلند دارن، یا هم اونا رابطه با قدرت ها دارن، یا دختر فلان رهبر سایت بودن، یا هم خواهر فلان رهبر سایت بودن و یا هم به نحو رابطه با اونا داشتن. و در 20 سال گذشته هم میگونه که عرفانی صاحب گفتن در سالهای اول یاد ما هست که حداقل در ظاهر از کسی که خانمی که قدرتمند بود به مجالس مردم می آمدن انتقاد میشد که فلان خانم دیدی در جمع مردم آمده. پسان آن اما در روبروی
آنقدر به او خانم قدر عزت میدادن که جایگاه خودش گم میکرد. حتی با او خانم رشوت میدادن که حداقل از این خانم از این مردا باید تعریف کنه تا در وصف از این مردای رهبر باید یک چیز چند کلمه سخن بگوید. چرا در اون وقت شرایط به گونه محدود بود که کسانی که تبارز کردن محکم بودن، اما پسانی بیشتر شده رفته. حالا چیزی که مد نظر باید داشته باشین، چون من بیشتر سوالات دیدم که یک احساس میکنه که یک کمی ناامیدی برای شما القا شده است و این باعث از این میشده که شما را انرژی که دارین گوره هم از پیش نمیگیره. ببینید همیشه کار را که انجام میتین یک فرمول موفقیت همیست که اویست که کار را که امروز انجام میتین تا فردایتان مقایسه کنین که چقدر تفاوت کرده. این فرق نمیکنه که شما به این معنی نیست که اونجا شما فتح کنین، به این معنی نیست که شما دامنه نفوذتان را گسترش بدین. حداقل 4 کلمه را که امروز یاد میگیرین تا با فردا شما یک آدم دیگر هستین. شما یک آدم دیگر هستین که فردا میتونین از اون 4 کلمه که یاد گرفتین رو انتقال بدین. همیشه کوشش کنین خودتان مقایسه کنین با اطرافی که هستین. مطمئنا از در قریه و قصباتی که هستین کل دخترای از اون درس نمیخونن. شما حداقل دارین روزمرگی نمیکنین، نان بر نرخ روز نمیخورین با مقوله عامیانش. شما دارین یک آدم اضافی نیستین، در پالی از این که دارین به نحو درس میخوانین، تعلیم میکنین، رهبری میکنین، مدیریت میکنین، ولو که در یک مجموعه کوچک باشه. خود یادگیری کار است. خود از این یادگیری وظیفه هر کدام ما شما تا سن 23 24 25 خصوصا وظیفه ما یادگیری است. با این معنی نیست که همه ما باید مصدر خدمت به جامعه قرار بگیریم. نه خیر، وظیفه اساسی ما است که یاد بگیریم. با در یک مرحله دیگه رو باید چی کنیم بیاموزیم. بنا وقتی که در فکرتی میگرده که والا ما چرا باید درس بخوانم، ما به یک آدم بیکاره تبدیل شدیم، اینا یک دفعه خودت با دختر همسایه‌تان، با دختر کاکایت، با دختر خالد بیا مقایسه کن ببین که وضعیت از او در کجاست، از در کجاست. پس با این انرژی مثبت برای تو تولید میشه و این انرژی مثبت باعث از این میشه که تو رو بیشتر هم وادار به این تلاش کنی. دومی که یک چیزی که ما هم گفت، خصوصیت رهبری مدیریت گاهی وقت در ژنتیک هم نباشه. بعض کودک‌ها از اونمو اوایل کودکیشان به گونی هستن که خوش دارن که با مدیر باشن یا رهبری کنن و یا هم کسی باشه که دیگرها از الگو بگیرن. یعنی دوست ندارن که در جایی برن در یک مجمع اونا رهبر نباشن کسی دیگه رهبر باشه، اونا مدیر نباشن کسی دیگه باشه. اونا کوشش میکنن که دیگرها رو رهبری مدیریت کنن که برمیگرده از فامیلایی که شما مین پدرتون چیکار بوده، از کسایی که در محیط منطقه‌ای که بودین و کسی رو کلگو بر خودتان تعیین کردین که ما مثلا از این موارد یک دختر قدرتمند، یک دختر باشن که خوب حرف بزنم، خوب صحبت کنم، آیا امی گونه هست یا نیست. این مسائل است که خودتون به این عادت بدین. چیزی که حالا میکنین پشت از این نگردین که امروز به در جامعه میخورین یا نمیخورین، یا امروز مصدر خدمت هست یا نمیخواستین. برای فردای افغانستان سرمایه گذاری کنین، روی خودتان سرمایه گذاری کنین و بیشترین سرمایه گذاری کتاب خواندن، مطالعه کردن هست که و روابط اجتماعی. بحث دیگه که ما میخوایم داشته باشیم که صحبتای من به اتمام میرسونم در میجه اویست که یادتان باشه که شرایط فرق کرده. شرایط زنایی که دیروز رهبر میشدن، شرایط دیروز مثل خانمایی مثل ماوسا که مبارزه کردن تا شرایط امروز فرق میکنه. وقت محدودیت ها بیشتر بود. حالا در پالی از اینکه محدودیت ها و محرومیت آمده، فرصت ها هم شده. دیگه یادتون باشه در فردای افغانستان دختر هیچ رهبر دیگه رهبر نمیشه. دختر هیچ زن قدرتمند پولدار دیگه رهبر نمیشه. چرا که او وقت شرایط کسایی بودن، کسی در یک مجمع در بین توده ها نفوذ میکنن میبرن که وقت کم بود. حالا هر کدام شما رهبر هستید، هر کدامتان میتونید که ویژگی های یک رهبر دارین، میتونید تبارز کنید. نمیگونه که در صحبت های ما صاحب بود، ما در اول هم گفتم که رهبری تنها به معنی داشتن پول، داشتن قدرت، داشتن زور و یا هم یک مجموعه بزرگ نظامی نیست. رهبری یک نمیتونه رهبر باشه، فکر یک تعداد انسجام ببخشه. ما داشتیم در آمریکا خانمی را که فکر کنم اسمش یاد نره به نام استانی، یک روزنامه‌نگار بود که در دهه 60 و 70 زیست میکرد. او تانست متحول بسازه جامعه آمریکا را به خاطر تقسیم کار بین زن و مرد. یک رهبر با عنوان یک رهبر امروز شما سرچ کنید با عنوان یک رهبر رو تبارز کرده. یک روزنامه‌نگار بود، بنام چیز دیگه هم داشت. یعنی ملاله یوسفزی شما ببینید، ملاله یوسفزی نه خودش دختر رهبر بود، نه پول داشت و نه هم دیگه، اما تبارز کرد، شرایط جده. بنابراین از شرایط استفاده کنید. شرایط رهبر شدن هر کدامتون فرق نمیکنه، در سطح کشور، فرق نمیکنه در سطح ولایت، در سطح منطقه‌تون فراهم شده. از این شرایط استفاده کنین، این گل خودتون برسانید، یاد بگیرین دیگه بگیرین. چیزی که بسیار مهمه در جامعه افغانستان، ولو دکتر طب باشید،
ولو که روانشناس باشی، هر رشته را که یاد داشته باشی، پشت یک تریبیون که وقتی که رفتی 2 کلمه متواتر صحبت کردن نتونی، 2 کلمه را واژه ها را کنار هم نتونی به شکل درست بچینی، تو یک آدم بی سواد هستی. بنابراین این مشکلاتونه فقط چیزی میتونه رفع کنه، اویی که کتاب بخونین. دومی همین گونه که ما صاحب گفت، مجموعه کوچک شکل بتین، صحبت کنید، حتی ادای رهبری در بیارید. حالا ما یک مدیر ما بسیار زیاد علاقمند هستم، یک کسی یک نماینده سن ساختیم با سن جلسه بگیره، یک کسی یک مدیر ساختیم بیا با 100 نفر جلسه بگیره، برای ما بگه که ما رفتم با این مجموعه صحبت کردم، نظریاتشان گرفتم، همگونه که ما بالای از ریاست میکنیم اونها هم بالای دیگران ریاست کنن، تا که اینجا چی شود، اینمی تلفیق بین نسل و وجود بیاید و این باعث ازی شود که هنر مدیریت و رهبری در شما تبارز کنه و یاد بگیرید. از نمایندگی سم شروع میشه، میاد به مدیریت، میاد به مدیریت، میاد به ریاست، در میگونه میره به رهبریت کلان بزرگ است. و این شرایط اینمی مجموعه آنلاین براتون مسائل ساخته. در باشد حضوری، اگر حضوری هم نبود کسی پای صحبت های شما 100 نفر نمیتونستین جمع کنید، چون منابع لوجستیکی نیاز داشت، امنیت کار داشت، فرصتایش کسی برای شما نمیگذاشت. اما امروز کل آمده در یک پلتفرم گرد هم جمع شده، پای صحبت های شما میشونه. این خیلی زیاد مهم است. مایوس نباشین دخترها، درس بخونین. شما کسایی هستین چون دامنه رقابت در افغانستان حال خیلی زیاد محدود شده، سابق گسترش بود. حالا فکر کنید که از چند میلیون نفوس افغانستان شما کسانی هستین که اومدین درس میخونین، آینده افغانستان در دست شما 17000 دختر هستن. اگر در اون شرایط بود چند میلیون، حالا شده 17000. در بین 17000 دینی آینه خودت ببین، دینی آینه 17000 که اینجا آمدی خودت ببین که یک جایگاه خودت اینجا خاص است، یا به حیث مدیر رهبر در سطح قریه، قصبه، خانواده و یا هم به سطح کشور داخل روز تبارز میکنی، هیچ وقت مایوس نباشید. بسیار تشکر جناب منصف، و شما هم از صحبت‌های همه‌تان ممنون و سپاسگزارم. خواهش میکنم. ممنون از شما جناب رئیس و همگی عزیزایی که اشتراک کردن در برنامه. ممنون از گرداننده های عزیز ما، از تک تک عزیزایی که بودن در این برنامه تا آخر برنامه همراه ما بودن، و از قاری صاحب ما و همگی عزیزان. ممنون از حضور پربار جناب شما معاون صاحب بزرگوار، از اینکه با حوصله‌مندی به تمام سوالات پاسخ دادید. تشکر جناب رئیس بزرگوار همچنان. خب در این قسمت از ویبینار جمع بندی می داشته باشیم که از جناب محترم استاد رحیمه نعیمی خواهشمند هستیم تا ویبینار امشبمان را جمع بندی داشته باشند. جناب استاد نعیمی عزیز بفرمایید. عرض درود و حرمت دارم خدمت جناب رئیس محترم، همچنان معاون صاحب علمی و معاون صاحب مسئولان و تمام همکارای گرامی و دانشجویانی که در حال حاضر در وبینار اشتراک کردن. ممنون از صحبت‌های گوهربار جناب رئیس و همچنان بانو عرفانی عزیز که واقعا مسائل و موضوعات که یاد شدن موارد مهم هستند که شاید ما فکر میکنم بیشتر جامعه ما با اونا آشنا باشن، بدانن، اما وقتی که یک موضوع گفته میشه پس بیشتر قابل توجه میشه، بیشتر قابل ازی میشه که ما بریم به طرف تفکر، تعمق و بتونیم روی مسئله بیشتر فکر کنیم. چون در حقیقت ما متوجه بحثا نمی باشیم، اما بعدها متوجه میشیم که بله چنین مسائل وجود داره، اما ما متوجه نشدیم. واقعا که مسائلی را که جناب معاون صاحب علمی یاد کردن موارد هستند که کلیدی و مهم هستند و میتونن که تاثیرگذاری بسیار عمیق بالای زندگی خصوص در تمام جهان و خصوص در افغانستان شوند. خب من قبل از اینکه برم به طرف جنبندی داشته باشم از گفته های جناب معاون صاحب علمی، میخوایم که صحبتایم از یک حکایت آغاز کنم، از یک حکایت بانویی که خب یک بانوی هست که میبینه هر روز یا هر باره که مادر جانش میره به طرف آشپزی و ماهی پخته میکنن، ماهی را میپزن و ماهی را قسم میپزن که آخری هم دم ماهی که است او را قطع میکنن. چند بار وقتی تکرار میشه این بانو دفعتاً به همی فکر میشه و یک سوال از مادر جان خود میپرسه که مادر جان خودت همیشه ماهی را که میپزی آخرش یعنی امو دم ماهی طرف آخر
قطع میکنیم، در حالی که ما بسیاری جایا دیدیم که میپزن بسیار خوبم، یعنی لذیذ است، خورده میشه. شما چرا این کارا میکنین؟ مادر جان میگه که من خو نمیفهمم، به خاطر از اینکه همیشه مادر کلانت همین کارا میکنه. وقتی ایره مشنوه، چند روز بعد که میگذره پیش مادر کلان، وقتی که میره از مادر کلان خود پرسان میکنه که شما چرا این کارا میکردین؟ باز مادر کلان هم میگه که من نمیفهم، چون که مادر من همین کار انجام میداد. چند روز بعد دوباره باز مواجه میشه با مادر کلان و با اونا وقت هم صحبت میشه. باز هم از اونا میپرسه که خب شما چرا این کارا میکردین؟ و پاسخ اونا چی میباشه؟ میگه در زمانی که ما زندگی میکردیم شرایط بود که یعنی محدودیت‌های زیاد وجود داشت، حتی ما ظروف درست به خاطر آشپزی نداشتیم و به همین خاطر ما چی میکردیم؟ میرفتیم به طرف این که وقت مثلا من ماهی را پخته میکردم، پس او تمامش در منتخب بعضی جای نمیشد، من مجبور بودم که نصف از یا آخرش قطع کنم و بالاخره او را بپزم. اما ببینید که با عنوان یک پارادوم اگر ما شما ببینیم، نسل به نسل قسم ادامه پیدا کرد که حتی که نپرسید که خب برو بکنی کار شد و همیشه هر کسی فقط پشت سر خود دید یا نگاه داشت و گفت که خب وقتی کار در حقیقت میشه از طرف بزرگا، پس ما باید همین کار انجام بدیم. در جامعه افغانستان وقتی ما میریم به طرف کلمه کلیچه، اگر متوجه باشیم، پس هم قسم که جناب معاون صاحب علمی هم اشاره کردن، ما متوجه رفتارهایی میشیم در حقیقت تکرار پذیر هستن، اما دلایل اینا اساس او میرن به طرف انجامش و او عمل انجام میتن. در حقیقت یک دلایل است که قابل باور نیست و همچنان اگر منطقی فکر شود اصلا درست نیست. البته از نگاه منفی اگر ما بریم به طرف بعض از اعمال منفی که انجام میشه، با توجه به اینکه وقت ما میایم به طرفی که به زن میبینیم یا به طبقه جنسیتی اگر ببینیم، به خصوص در افغانستان واقعا یک بحث که وجود داره، جنسیت در افغانستان بیشتر مطرح میشه و وقتی که بحثا بیشتر مطرح میشه، پسی باعث از این میشه که بعض از طبقات برن به طرف بالا شدن و بعض طبقات میرن به طرف ای که خب شاید اینو سرکوب شن، خواسته ها، نیازها و بسیاری از مواردی که حتی تفکرات ما در جامعه که هستیم با عنوان یک جامعه سنتی، به خصوص ما خانواده های هنوز هم داریم که حتی به تفکرات مثلا یک بانو گوش نمیکنن. چرا گوش نمیکنن؟ به خاطر از اینکه برشان گفته میشه که خب به عنوان یک زن اصلا حق صحبت برای زن نمیشه، خب نباید صحبت کنن، زن نباید که تفکر یا هم اندیشی خود شریک بسازن. اما هم قسمه که جناب رئیس صاحب اشاره کردن، وقتی ما میریم به طرف زمان حال ما بدل شده. زمان یعنی در حقیقت به نحوی که ما میبینیم به شکل آمده که خب نیاز نیست که ما ترس داشته باشیم، هراس ازی داشته باشیم که خب اگر من قرار باشه چیز بگویم، اگر قرار باشه من کار را انجام بدم، پس امکان داره که من دچار اشتباه شوم یا امکان داره که من باز هم سرکوب شوم. زمان است که ما نیاز به این داریم که خود ما را و بعد جامعه ما رو تغییر بدیم. تا زمانی که خود ما تغییر نکنیم به این معنی که جامعه ما نمیره به طرفی که تغییر کنه. و نکاتی را که بیشتر معاون صاحب علمی اشاره کردن و من هم یادداشت کردم، در کل باید گفت که زنان نیاز است که باید قدرت تفکر خوب داشته باشند، یک نامریز خوب باشن و او را مدیریت کنن. ببینید یک بحثی که ما داریم برنامه ریزی است و یکی مدیریت برنامه هست که عالی اشاره کردن روی مسئله که ما گاهی وقتا برنامه ریزی می داشته باشیم اما فردا پس فردا فقط تقسیم اوقات است که او را ما چی میکنیم به تعویق مندازیم. اما کار را که ما میخوایم انجام بدیم این است که خب باید مدیریت درست از کار خود ما داشته باشیم، از خود ما باید آغاز کنیم. اگر ما از خود ما آغاز میکنیم پس به این معنی است که آهسته آهسته ما میتونیم که از اطراف ما خانواده ماست، از خانواده خود آغاز کنیم. بعد از خانواده ما میریم به طرفی که با شاید فامیلای دیگه و یا به جامعه و به همین شکل به کشور ما بتونیم که یک مصدر خدمت شویم و بالاخره کار را انجام بدیم که هم به خاطر خود ما و هم منفعتش میتونه که برای کشورم برسه. پس وقتی روی مسئله ما صحبت میکنیم، برنامه‌ریزی درست و مدیریت درست ما رو میبره به طرف خلاقیت
خلاقیت نوآوری در کارها. چون ما کارها رو انجام میدیم، همیشه یک بحث وجود داره که حتی من از دانشجویان میشنوم که ما مثلا کار را که میخوانیم همیشه باید مثلا با توجه به بعض از قواعد پیش بریم. اگه قرار باشه ما نوشته کنیم باید از اینجا آغاز کنیم، بعدش با اینجا ختم کنیم. در حال وقتی ما میریم به طرف بعضی از کسایی که خب اونا آدمای تجربه کار هستن و تجربه زیاد دارن در این حوزه، بدون دلیل میاین و چی میکنن؟ مثلا خودشون همون قوانین شاید که مراعات نمیکنن یا یک قانون جدید میسازن. چرا؟ پس یک بحث داره که وقت تازه آغاز یا هم کسی که تازه کار است و تازه به کار شروع میکنه، او همیشه اگر در اون معیارها یا قواعدی که وجود داره شاید اگر اشتباهی میکنه پس او میشه. قواعد کو شاید اولین هم یا هم او را نادیده میگن، اما وقتی یک تجربه کاری کار میکنه پس او به عنوان یک خلاقیت گفته میشه. که اینجا وقت ما میبینیم پس اون کسی که تجربه داره و این معناست که اونمو قواعد سپری کرده، طی کرده مراحل که بالاخره باعث ازی شده که او به جایگاهی برسه که خب به این فکر کنه که من میتونم در حال حاضر یک خلاقیت یا یک نوآوری داشته باشم، در حالی که وقت تازه کار تازه و فعالیت شروع میکنه پس او با قواعد بلد نیست، آشنا نیست، چطور میتونه که او با تغییرات ایجاد کنه؟ در حالی که باید کار کنه، ببینه و بعد از او باز. بله یک مسئله وجود داره که گاهی وقتا ما نمیتونیم، یعنی بسیاری از موارد نیاز به ذهن درست داره که گاهی وقتا ذهن درست میتونه باعث ازی شود که خب تفکر درست داشته باشه و حتی شاید یک تازه کار بیایه پیشنهاد داشته باشه، اندیشی داشته باشه که شاید بیشتر کسی که تجربه داره اهمیت داشته باشه. و بحث دیگه که جناب معاون صاحب اشاره کردن در قسمت مورد راه حل ها بود. یکی از چیزایی که بسیار مهم است که خب دریافت راه حل ها به خاطر مشکلات است. درست است که ما مثلا کارهایی را که انجام میدیم گاهی وقتا ما کارهایی را که انجام میدیم به این فکر میکنیم که اشتباه شده، نباید این کار دیگه انجام بدیم، در حالی که خب وقت ما میفهمیم که اشتباه شده پس راه حلش را پیدا کنیم که چون این کار را ما اشتباه کردیم چه کار کنیم که به اساس اونمون راه حلی که خود ما داریم یا راه حلی که درست میکنیم میتونیم که به هدف خودم برسیم و کار ما رو درست‌تر مدیریت کنیم. چون یک بحث که وجود داره، شکست هیچ وقت سبب از این نمیشه که ما باید از کار دست برداریم، بلکه شکست خودش یک تجربه جدید میشه که ما میتونیم به آینده خود بیشتر دقت کنیم، میتونیم بیشتر تجربه حاصل کنیم و کاری را که در گذشته انجام دادیم ما دقت بتونیم که او کار تکرار نکنیم و بتونیم که یک عمل جدید داشته باشیم که میفهمیم که ما را به رسیدن به هدف یا منزل همکاری میکنه. من از پرسش بعض از دانشجویای عزیز ما که پرسیدن سوال بیشتر متوجه شدم که اینا از فشارها صحبت میکردن، فشارهایی که مربوط به فشارهای کاری بود یا هم فشارهای روحی و روانی بود. یکی از بحثایی که فقط معاون صاحب اشاره کردند که اگر ما بریم به طرف درمانی فقط دو نکته را باید مد نظر بگیریم. نکته اول حتما موضوع برنامه‌ریزی است که ما اگر یک برنامه‌ریزی منظم و مناسب داشته باشیم پس میتونیم که فشارها را دور بسازیم. کسی که از فشار کار صحبت میکنه با یک برنامه‌ریزی منظم میتونه که مدیریت خوب درست داشته باشه که حداقل همین فشارها کم بسازه. و به شکل دیگه یک مورد دیگه وجود داره، وقت گذاشتن برای خود فرد. فرد همونقدر که نیاز به فعالیت داره همونقدر که نیاز به این داره که خودش اگه کارهای خود مدیریت میکنه یا هر بخش دیگه در این تقسیم اوقات باید که خودش هم فرصت بگذاره، فرصتی که برای خوابیدنش باشه، فرصتی که شاید به خاطر از این باشه که چند لحظه باید که خودش هم داشته باشه، چند لحظه تفکر داشته باشه، چند لحظه مطالعه کنه. یعنی نیاز به خود ما به خود ما وقت بگذاریم به خاطر از اینکه خود ما را بسازیم. وقتی ما میخوایم که خود ما را ظرفیت سازی کنیم، وقتی ما میخوایم که خود ما را بسازیم پس نیاز به این است که ما باید به یکی دیگه خود وقت بگذاریم. و یکی از نکات کلیدی که جناب معاون صاحب اشاره کردن در قسمت حامی بودن یکی دیگر است که ما باید حمایت کننده یکی دیگر باشیم. واقعا یک مسئله است که در جامعه افغانستان باید این عملی شه. باور کنید که چند روز قبل ما به همین بحث مواجه شدیم. خیلی بخشید مزاحمت کردم در حرفایتون. اگر میشه کمریتون خاموش کنین تا صدایتون درست‌تر شود چون خیلی صدا قطع وصل میشه. خیلی ممنون. خواهش میکنم. خب
روی حمایت صحبت میکردم. یک موردی که وجود داره عزیزا، ما باید حامی همدیگه باشیم. چند روز قبل من در یک مجلس بودم که متوجه شدم یکی دو نفر با همدیگه صحبت میکردن، چون بعض از خب خانمایی هستن که هنوزم فعالیت میکنن، کار میکنن در بیرون، اما من متوجه شدم که یعنی دو هم نوع نشستن و هم نوع خودشان سرزنش میکردن که خب وقتی که در صورتی که شوهرش میره به کار میکنه، پس چی نیاز است که مثلا خانم بره بیرون و کار کنه، در حالی که ما باید کسایی باشیم که از یکی دیگه خود حمایت کنیم. وقتی ما از یکی دیگه خود حمایت میکنیم، پس به این معناست که ما میتونیم که در آینده جامعه خود یک جامعه سالمتر داشته باشیم. اگر خود ما هم نوع خود سرکوب کنیم، پس چطور میتونیم که بحث‌های جنسیتی که مطرح شده او را کنار بگذاریم؟ بازم برمیگردیم با اون تفکرات کلیشه‌ای که از گذشته وجود داشته و باعث ازی شده که هنوزم نه تنها که در طبقات اگر ما ببینیم تنها مردان با این مواجه هستند، بلکه خانم‌ها بسیاریشان با این موارد مواجه هستن و بالاخره باعث شده که این مشکلات صدرای کسانی قرار بگیره که اونا واقعا خودشان یک فرد هستن که یک مدیر خوب، یک رهبر خوب و میخواین که کسی باشن که بتونن در آینده به یک منزل و جایگاه برسن. و پس در کل میتونیم بگوییم که باید باور به خودتان داشته باشین، امید به آینده‌تان داشته باشین و بر علاوه یا در کناری که شما امید به آینده‌تان دارین، تلاش کنین، زحمت بکشین به خاطر ساختن خودتان و اطرافتان و کشورتان. و آخرین نکته همی است که همیشه مثبت اندیش باشین، به خاطر از اینکه اگر بسیاری از افراد هستن که میرن به طرفی که نکته های منفی یا هم امکان داره که نتیجه منفی یک کار فکر میکنن، اگر من چون این کار رو انجام بدم پس امکان داره که این بار منفی میگن که خب شاید اینی کار شوه که اصلا درست نیست. در حقیقت یک بحث وجود داره که انسان وقت تصمیم میگیره، پس اگر ثابت قدم به خاطر انجام همون تصمیمی که گرفته باشه، خدا کنه که 99 رأی مخالف وجود داشته باشه و یک رأی موافق، پس همون یک رأی موافق انتخاب میکنه و 99 رأی مخالف اصلا حذف میکنه. اما اگر انسان ثابت قدم نباشه، پس شاید همون یک رأی که مخالف باشه و 99 رأی موافق باشه، همون یک رأی مخالف انتخاب کنه و 99 رأی دیگه که بر از او گفته میشه که این کار را که انجام میدی درست است، پس او اصلا دنبال نمیکنه. پس این نیاز است که ما باید مثبت اندیش باشیم، همیشه کار را که انجام میدیم تلاش کنیم تا اینکه جنبه های مثبت شده امکان داره که همین کار وجود داشته باشه. البته احتمالات باید مد نظر گرفته شود و خاطر از اینکه نیاز است، امکان داره که من مثلا میگم که خب من پیروز میشم، درست هستم، اما شاید مورد پیش میاد که من در حقیقت نمیتونم پیروز شوم، اما به این معنا نیست که من نمیتونم دیگه باری کار کنم. بازم باید من به این فکر کنم که خب مشکلی نیست، من تونستم یک تجربه جدید داشته باشم، فردا با این کار من میتونم که حداقل با این تجربه جدیدم برنامه رو دوباره آغاز کنم یا برنامه رو با یک ساختار جدید آغاز کنم که بتونم دوباره پس برم به طرف منزل تا به رسیدن به هدف من تلاش کنم تا اینکه بتونم برسم به اون هدف. و اینجا آخرین جمله‌ای که می‌خوایم بگوییم این است که آغاز دشوار است اما ناممکن نیست. پس همیشه کوشش کنین، تلاش کنین، زحمت بکشین. شما کسایی هستین که هر روزتان آغاز وقتی که میشه، پس همون قسمه که به خانواده خودتان میرسین، همون قدر به بیرون و اشتباه هم میرسین. پس خودتان رو نادیده نگیرین، به قدرت و توانایی خودتان باور داشته باشین. ممنونتان. دیوانه و دلبسته اقبال خودت باش، سرگرم خودت، عاشق احوال خودت باش. یک لحظه نخور حسرت آن را که نداری، راضی به همین چند قلم مال خودت باش. دنبال کسی باش که دنبال تو باشد، این گونه اگر نیست و دنبال خودت باش. پرواز قشنگ است ولی بی غم و منت نکش از غیر و پر و بال خودت باش. 100 سال اگر زنده بمانی گذرانی، پس شاکر هر لحظه و هر سال خودت باش. تشکر از استاد رحیمه نعیمی بابت جمع بندی خیلی خوبشان. و در پایان
سپاس بیکران از جناب معاون صاحب علمی پوهنمل سهیلا جان عرفانی بابت ارائه یک سمینار فوق‌العاده عالی و مفید. تشکر از ریاست محترم دانشگاه آنلاین زن، اعضای اداری دانشگاه بابت راه اندازی همچون برنامه‌های مفید و سودمند، تیم تصدی و نشرات بابت زحمات همیشگیشان. شب و وقت و لحظات همتان بخیر تا ببینار بعد. الله نگهدار.